یا من با صدای چند تا ناشناس از خواب پریدم، میگفت برو عقب برو عقب و داستان شروع شد. فهمیدم که برای دستگیری اونا اومدن. فهمیدی که لو رفته ماجرا. بله، همه کلیساهای ما و تا اون زمان مثلا همین موقعی که 5 نفر اینجا، الان 5 نفر تو خونه منن. اینا نشناختن من در تمام 2 ساعتی که اونجا نشسته بودم همش منتظر بودم که دستبند بیاد روی دستم، ولی نیومد. گفت یه بار دیگه بگو شما برای چی اینجا هستی؟ گفتم عرض کردم ما مهمانیم. من در مقابل چشمان 5 تا مأمور اطلاعات دخترمو گرفتم، پسرمو برداشتم، از خونه اومدیم بیرون و من دیدم که یک نفر از خونه خودم داره به تلفن من زنگ میزنه، ولی خونه من که خالی، کسی نیست. این آقایون بودن، گفتن که تشریف بیارید اینجا، شما باید به یه سری پرسش‌ها پاسخ بدید. پس میگی من اینجا همکارتون بودن، اگه پرسشی بود مطرح می‌کردین، من پاسخ من دیگه پاسخگو نیستم. گفتم که اجازه بدید من فکرامو بکنم. قطع کردم. دیگه هر چی اینا زنگ زدن من جواب ندادم. واقعا داشتم فکر می‌کردم من چیکار باید بکنم. دخترم جلو نشسته بود، پسرم من 5 روز مونده بود به تولد 2 سالگیش، توی صندلی ماشین عقب نشسته بود و من فکر می‌کردم که چیکار کنم. قبلا یه موقعیتی بود که بهم گفته بودن اگه موقعیت پیش اومد بیا به ارومیه، از اونجا ما تو رو میاریم ترکیه. با بچه‌ها برم، خودم برم، اصلا برم، انصافه که برم، بعدش ممکن بود مرگ باشه و بعد رفت به مسیریم که من وصیت‌نامه‌ام نوشتم. و من اینجا بود که درگیر شدم با خودم. تو آینه نگاه میکردم به خودم که من مزدورم. جلوی مدرسه‌اش توی پیاده‌رو جلوی دخترم زانو زدم، بهش گفتم که بابا جون من عاشق توام، ولی ما ممکنه یه مدتی همدیگر رو نبینیم. آخرین باری بود که دختر تو دیدی تا 10 سال بعدش؟ اومدم زنگو بزنم، به پایین نگاه کردم، زانوهامو دیدم که میلرزید. چون بعدها ازم پرسیدن که اون روز نمیترسیدی؟ گفتم خیلی میترسیدم. زدن به سر و صورت من خوابوندن رو زمین، دستبند زدن. حاجی گرفتیمش. حالا من جرئت نمیکردم که بگم آقایون شما من نگرفتین، من خودم اومدم. اونی که بازجوی اولم بود گفت به به ها فرشید، اگه بدونید چقدر من منتظر این صحنه بودم. اینطوری بود که صدای در آهنی رو شنیدم و چون زود به اون در آهنی رسیدیم و خونه ما سعادت آباد بود، فهمیدم که سر از زمین در میاد. من معمولاً قبل از گفتگو انذاری نمیدم، هشداری نمیدم، به ویژه وقتی که مهمانمو حضوری داخل برنامه در خدمتشون هستیم. ولی به واسطه مهمونی که دارم امشب در فیوز دهم لازم دونستم که یک تذکری بدم، چون کسی که روبرو من نشسته کشیش هست و بیایم یه توافقی بکنیم در ابتدا با هم. این که اجزای تشکیل دهنده جامعه انسانی ما انسان ها هستیم و هر کدوممون POV خاص خودمون رو داریم، هر کدوم از دریچه نگاه خودمون به جهان نگاه میکنیم و تجربه زیسته خودمون رو داریم و خب در طول تاریخ هم پیش نیومده تا حالا که همه جامعه بشری یه گونه فکر بکنن. بنابراین امشب قرار نیست راجع به درست و غلط بودن این آیین اون آیین یا تبلیغ هر کدومش صحبت بکنیم. نه، امشب بیشتر دغدغه اجتماعی داریم در رابطه با اقلیت‌های مذهبی، چه در ایران چه جاهای دیگر دنیا، و من میخوام با این پیش زمینه این گفتگو رو ببینید و با این توافق که تا زمانی که ما آزادی هم رو سلب نکرده باشیم باید حقوق مدنی و شهروندی برابر داشته باشیم. فرشید فتحی عزیز، اول این بلا تکلیفی رو مشخص بکنیم که من بگم فرشید فتحی یا پدر فرشید؟ فرشید. سپاسگزارم که دعوتمو پذیرفتی و باید بپردازیم به این تجربه زیسته عجیب و غریبی که داشتی که مثنویه. نمیخوام به کودکی و اینا بپردازم چون یه نقطه عطف داشتی تو زندگیت. شما توی خانواده‌ای به دنیا اومدی که پدر و مادر مسلمان بودن. بله. و از یه جایی تصمیم گرفتی که تغییر کیش بدی به سمت مسیحیت. اول یه سوال دارم، این طی یک روند اتفاق افتاد یا نه دفعاً واحداً در یک لحظه رخ داد؟ و اینکه اون موقع کی بود، کجا بود، چی شد؟ بله، این یک روندی بود که شاید 2 ماه طول کشید تا رسید به اون نقطه‌ای که من یک همچین تصمیمی گرفتم. در واقع قصه برمیگرده به اواخر سال 1374 که تقریبا اون موقع داشت من 17 سالم میشد و خانواده ما از روزهای سختی عبور میکرد به خاطر مسائل خانوادگی و مشکلاتی که برادر بزرگتر من باش درگیر بود
در اون روزها و مسلما همه خانواده رو تحت شعاع قرار داده بود. در اون روزها من کار میکردم، علاقمند کلن به موضوع خدا و حالا هر نوع باوری به اون شکل نبودم، با اینکه پدر مادر من مسلمان بودن، مسلمانایی بودن که در واقع فرایض رو به جا می آوردن، این مدلی بودن. تا اینکه رسید به در واقع اواخر سال 74 و من متوجه شدم که برادر بزرگ من که روزای سخت رو میگذروند به مسیح ایمان آورده، دیدم آهنگایی رو گوش میده که برای من متفاوته، سرودهای کلیسایی، سرودهای پرستشی، و این شروع یک ماجرایی در من بود که ببینم قصه در پس این باوری که این در واقع یافته چیه. ولی از اونجایی که آدم مغروری بودم، دوست نداشتم برادرم بدونه که این قصه ها برای من جالبه، صبر میکردم ایشون که از خونه میرفت بیرون، من میرفتم سر کتاب انجیلی که اون میخوند هر روز و منم تقریبا 2 ماه یواشکی این رو میخوندم و میتونم بگم 2 تا موضوع یه ذره قصه رو برای من پررنگ‌تر کرد در حین خوندن انجیل. اولا این اولین بار بود که اصلا من انجیل رو به زبان فارسی در دستان خودم میدیدم. واقعیت قبلش اطلاعی نداشتم که این اصلا وجود داره در ایران و به هر حال اولیش این بود که با اینکه نمیگم میفهمیدم، ولی انگار که یک آواز آشنایی از پس این خطها، از پس این نوشته ها به من میخوره. دومیش هم میدیدم که خدا رو به عنوان پدر معرفی میکنه. اینم برای من خیلی موضوع پررنگی بود، به خصوص این که اون موقع به عنوان یک نوجوان خیلی همچی سرکش و پر از ماجراها با پدرم زیاد رابطه خوبی نداشتم تو اون روزا. برای همین وقتی میدیدم که در واقع انجیل خدا رو به عنوان پدر معرفی میکنه، اینم مثل جرقه تو ذهنم بود که یعنی واقعا میشه من مثلا با او یک رابطه پدر و فرزندی داشته باشم. تا اینکه بالاخره یه روز به برادرم گفتم که فروردین ماه 1375 بود، میدونستم فردا میخواد بره کلیسا. بهش گفتم که میشه من فردا بیام کلیسا. خیلی استقبال کرد، خوشحال شد. گفتم ببین همچی خوشحال نشد، من نمیخوام مسیحی بشم، من این چیزها رو قبول ندارم. بعدا دوستان گفتن حالا خوب قبول نداشتی و این مدلی شد، ولی واقعا اصلا تو این فاز نبودم. به هر حال رفتم به کلیسا و ما راه ندادن. من و دوست بعدم رفتیم، هم که وارد اومدیم بشیم چون تازگی یک از کشیشان ما رو کشته بودن، اجازه ندادن که ما وارد صحنه اصلی بشیم. گفتم بریم تو زیر زمین. اونجا با ما صحبت شد و من اونجا بعد از اینکه بیشتر شنیدم در مورد پیام مسیح، ایمان آوردم به مسیح. و جالبه که بازم نذاشتن ما بریم کلیسا. چرا؟ اینطوری کشیش کلیسا رو چرا کشته بودن؟ کی کشته بود؟ تو قتل زنجیره‌ای چندین و چند نفر از کشیشان ما رو کشتن. اسقف کلیسای ما رو کشتن. اون کلیسا بود؟ کلیسای جماعت ربانی. و خیلی هم غم انگیز بود به خاطر اینکه کشیش دیگرمون در زندان بود. کشیش دیگرمون که سال 69 اعدام کردن، به خاطر به عنوان مرتد فطری ایشون اعدام کردن، کشیش حسین سودمند رو. و بعد 9 سال و 27 روز کشیش دیگرمون مهدی دیباج در زندان بود و اسقف ما، اسقف هایکو سپیان، تلاش میکرد که ایشون رو از زندان بیاره بیرون و اینم خودش یک داستانیه. حالا فیلمی هم در این مورد هست، فریادی از ایران، که پسر ایشون ساخته، در واقع داکیومنتریه برای کسی که جذاب باشه. حالا ورود به اون نکنیم، فقط این برام سوال بود که توی قتل‌های زنجیره‌ای پس این اتفاق افتاد. 3 تا از کشیش‌های ما رو در قتل زنجیره‌ای کشتن. و دلیل اینکه کلیسا شما راه نمیداد هزینه‌های اجتماعی بود که بعداً شما درگیرش میشید یا خودشون؟ خود کلیسا بیشتر نگران این بود که الان ما ممکنه به عنوان، چون ما مسلمان بودیم، نگران بود که ما بیایم اونجا و مسئله ایجاد بکنیم. در واقع موضوع اصلیش این بود که نمیدونست که ما کی هستیم و چی هستیم و با چه هدفی داریم وارد اینجا میشیم. شاید ما میخوایم به کسی آسیب بزنیم. برای همین راه ندادن در واقع ما رو. تا یعنی چند ماهی طول کشید، با اینکه ایمان آورده بودیم، طول کشید که ما بتونیم در واقع در کلیسا رشد کنیم. داستان من 17 سالگی آغاز این قصه برای من بود که بقیه ماجراها رو در واقع رقم زد. اون لحظه‌ای که داشتین چرخش رو می‌کردی به فکر تبعات اجتماعیش بودی یا اصلا به این موضوع فکر نمی‌کردی؟ یعنی اصلا اون ویژن رو نداشتی؟ صرفاً نداشتم اون موقع در سن 17 سالگی اینو نداشتم. ولی در کلیسا وقتی یک نفر ایمان میاره، شروع میکنن در واقع به او تعلیم دادن، آموزش دادن که اصلا ماجرا چیه. و از همون ماه‌های اول این ویژن اومد که ممکنه که این یک سری تبعاتی داشته باشه، به خصوص اینکه این کشیشان ما که کشته شده بودن، بچه‌هاشون ما هم سن و سال هم بودیم، تو کلیسا حرف می‌زدیم راجع به
نبود پدرشون و داستانهایی که تجربه میکردن. برای همین از همون چند ماه اول فهمیدم که این قصه ممکنه که جاده پردست‌اندازی سر دراز دارن. گفتی خانواده پدر و مادر مسلمان بودن و فرایض به جا می آوردن، یعنی اسمی جدی. نه، یعنی جدی بودن. بله خب بله. واکنششون به این همچین اتفاق اصلا میدونستن؟ البته قبل تو گفتی برادرت بله دینش رو عوض کرده آره. بود و اون رو اطلاع داشت خانواده؟ بله اون رو اطلاع داشت، ولی در مورد من یه ذره موضوع فرق میکرد، به خاطر اینکه خب به نظر اونا من که مشکلی نداشتم، چرا باید این کارو میکردم؟ خب اون یه مشکل داشت، ولی خب اونا هم از بعضی مشکلات و داستانای من که اطلاع نداشتن. خیلی عکس العمل بدی نشون دادن، خیلی ناراحت شدن، خیلی گفتگوهای سختگاهی داشتیم ما با هم دیگه. واکنش اولیه‌شون چیه؟ چرا این کارو کردی؟ اگه بقیه بفهمن چی میشه؟ اگه فامیلا بفهمن چی میشه؟ ما سرمون رو نمیتونیم تو فامیل بلند کنیم، تو باعث شرم مایی و هیچ کمکی هم نخواهیم کرد. و خب من مستقل بودم، من 13 سالگی رفتم سر کار. پدر من خیلی مرد نازنینیه، ولی خب من میخواستم که مستقل باشم، برای همین زیاد چیزی هم نبودش. ولی 2 سال طول کشید تا اونها من رو به عنوان یک فرد مسیحی در خانواده بپذیرم، چون بعد از 2 سال من به عنوان مسیحی رفتم سربازی، اتفاقی که اتفاق خطرناکی بود و من کافی بود که فقط توی اون فرم سربازی ننویسم و که مسیحی هستم، فقط کافی بود ننویسم و نرم سربازی، به خاطر اینکه من بازیکن نامداری بودم در ایران. هیچ کدوم از هم تیمیای من، هیچ کدوم از بچه‌هایی که در سطح ملی مطرح بودن، هیچ کدوم از اینا نرفتن سربازی، اینا میرفتن برای باشگاه فتح بازی میکردن. فوتبال؟ پینگ پونگ. پینگ پونگ. بله من پینگ پونگ باز بودم و از نونهالی توی ایران بالاخره مطرح بودم و بعد گیر کرده بودم، برای اینکه از طرفی دلم نمیخواست برم سربازی، میخواستم سال آخر تیم ملی امیدم بود، یعنی اگه میرفتم تیم ملی امیدم از دست میدادم. و خاطرم هستش که اومدم پیش کشیش کلیسامون و کلی برایشون توضیح دادم که داستان من اینه و من اگه بنویسم، چون که باشگاه فتح مال سپاه بود و سپاه هیچ اقلیتی رو بر نمی داشت، فقط مسلمان ها رو بر می داشت. برایشون توضیح دادم که چی بنویسم، حالا من واقعا دنبال، یعنی یه طوری براش توضیح دادم که دقیقاً اون یک راهی برای تغییر پیش پای من بذاره، بگه حالا که چون اینطوری هستی، یعنی اصلا باورم نمیشد از اون چیزی که آخرش به من گفت. البته ایشون از من یک سوال کرد، همه اینا رو که براش گفتم، گفتش که فرشید جان شما چی هستی؟ من یه مکسی کردم، گفتم من مسیحی هستم. گفت پس همونی که هستی رو بنویس، تبعاتشو بپذیر. بله اصلا این جزء، یعنی پذیرش رنج و جفا جزئی از فرهنگ کلیسای ما بود و تا حدی هم هنوز هست، برای اینکه هنوز هم افراد در زندان به سر میبرن. به هر حال و من نوشتم و سال آخر تیم ملی اونجا نقطه به نظر من، چون تا قبلش مثلا شاید خانواده من فکر می‌کردن حالا به عنوان یه نوجوان اینم یه چیزی به سرش خورده، به خصوص پدرم تفلکی خوب منو می‌خواست. مثلا یادمه که با هم دیگه یک گفتگویی توی بانک داشتیم، پدرم من رئیس بانک بود و گفتش که الان تو داغی، بعدن سرد میشی، بعد میبینی چه فرصتایی رو توی زندگیت از دست دادی اینا. ولی به هر حال اینطور نشد و اونجا به نظر من نقطه‌ای بود که خانواده منو پذیرفتن که خودم هستم. ولی باز ما داستان‌ها داشتیم، به هر حال یه دوره‌ای به خصوص که اونام یه ذره جدی بودن، قطع رابطه بین ما اتفاق افتاد و اینکه فامیل نمیدونستن که اونا با ما قطع رابطه کردن. بعد از ازدواج من بود، بچه‌م هم به دنیا آمده بود، یه دوره خونه ما نیومدم. بعد استپ با استپ بریم جلو. شما 17 سالگی مسیحی شدی، درسته؟ خب چند سالگی ازدواج کردین؟ 23 سالگی. 23 سالگی. و خانواده شما رو 19 سالگی مجددا پذیرفتن تقریبا، یعنی فهمیدن که قصه یک چیزی نیستش که وقتی گفتم سربازی به عنوان مسیحی، خیلی هم به من خواهش کردن که ننویس، یعنی اونجا گفتن اوکی هستی ولی عنوان نکن. ما هم گفتیم که خب شتر سواری دلا نمیشه، بذار بپذیرم تبعاتشو. موضوعی که پیش میاد اینه که اون 2 سال از 17 سالگی تا 19 سالگی عملاً طرد شدی، یعنی؟ بله، به لحاظ حداقل عاطفی بله. مکان زندگی هم تغییر کرد؟ نه هیچ وقت به من نگفتن که از خونه ما برو بیرون، ولی خب ناراحت بودن دیگه، ناراحت بودن. من به عنوان یک میترسیدنم، فقط ناراحت نبودن، ترسم داشتن.
ترس از این که بلایی سر من نیارن، ترس از این، به خصوص پدرم سر میگفت اگه فلانی بفهمه اینا سر تو بلا میارن. یعنی یه بخشش هم به خاطر دلسوزی بود که برای من داشتن، نگرانی بود که برای من داشتن، بخشش هم به خاطر تعصبات مذهبی خودشون بود. چرا اینو میپرسم؟ این که پرسیدم چرا روند داشته یا نه، برای اینه که معمولا مردم وقتی میشنون کسی آیینش رو عوض میکنه یا اصلا دیدگاهش رو عوض میکنه، فکر میکنن خیلی دفعاً واحداً در یک لحظه در یک آن رخ داده، یعنی اون نقطه تبلورش رو میبینن. حالا این صرفاً از مسلمانی به مسیحیت نیست، میتونه از دینداری به بیدینی باشه اصلا. و این فرایند رو در نظر نمیگیرن. برام خیلی جالب بود که زمانی که این فرایند رو داشتی طی میکردی که 1-2 ماهی میگی زمان برد، اصلا در جریان بودی که این واقعا چه تبعات عجیبی داره؟ این که شما بعدن تو دانشگاه دچار چه مشکلی میشی، تو سربازیت، تو ازدواج، تو زندگی چه موقعیت‌هایی ممکنه از دست بره، واکنش جامعه بهت چیه؟ نه صرفا ترس قضاوت پدر مادر، واکنش جامعه به یه همچین چیزی چی بود اون موقع؟ اصلا پذیرا نبود. الان باز حالا خیلی بهتره به نسبت 28 سال پیش که من این تصمیم رو گرفتم، ولی نه، من اون موقع هیچ ایده‌ای نداشتم که این ممکنه با چه تبعاتی همراه باشه. میتونم بگم این رو در اون 6 ماه 1 سال اول بعد از ایمانم، یعنی تا قبل از 18 سالگی فهمیدم که پس این جاده راه باریکه و ممکنه پرخطر هم باشه و خب اجباری نیست، یعنی هیچ کس منو مجبور نکرد که، یعنی وقتی هم آگاهی پیدا کردم حالا آگاهانه بهش ادامه دادم، ولی قبلش فکر نمی‌کردم به تبعاتش. چند نمونه از بازخوردهای منفی که از جامعه گرفتی رو بگو. وقتی که رفتم سربازی، خب من افتادم جهرم، نیروی انتظامی، و چون که حالا بچه تهران بودم یا شاید سواد داشتم، ترتمیزتر بودم، اینا منو گذاشتن به عنوان آبدارچی در سربازی. و اگر کسانی که سربازی رفتن میدونن که آبدارچی بودن خیلی پست خوبیه در خدمت سربازی. یعنی چرا پست خوبیه؟ برای اینکه تو پاسداری نمیدی بیرون تو سرما، دائما تو دفتر فرمانده گرم اونجا، غذای خوب میخوری، یعنی تو از همون غذایی میخوری که فرمانده میخوره و این داستانا، و مجبور نیستی که خیلی کارا رو انجام بدی. بعد از 2 ماهی که گذشت، خب من نوشته بودم که من مسیحی هستم، رفتم سربازی. این گروباندویی که سوتواندویی که در واقع مسئول اون گردان ما بودش، یهو اومد، اهل نورآباد ممسنی هم بود، لور بود، ما هم اصالتا لوریم، اومدش و فامیلی من ملایری هستیم، ما ملایری هستیم. بله. گفتش که فتی پسر. گفتم بله قربان. گفت تو مسیحی هستی؟ گفتم بله قربان. گفت پسر تو نجسی، چرا به ما نگفتی؟ تو 2 ماه داری به ما آب و غذا میدی. گفتم خب من که نوشتم اونجا تو فرمم. گفت آره ولی تو باید میگفتی. همون نیم ساعت نشد منو بیرون کرد از دفتر و بعد اومد دوباره سراغم، گفت ببین من مشکل ندارم ولی چون تو به ما آب میدی، غذا میدی، اینا بهتره که تو به این چیزا اینجا دست نزنی، برای همین من یه آبدار چی دیگه میارم. و منو گذاشتن دوباره برای پاسداری. یا حس چی بود؟ طرد شدگی. برخورده. ناراحت شدم ولی میدونستم که اینم بخشی از همون زندگی در مسیح دیگه، اینکه مردم ممکنه که پذیرای ما نباشن، ولی ناراحت شدم. آره خب سربازی پاسداری هم سخت میگذشت، جهرم بودم، زمستون بود، سرمای سختی بودش، ولی پذیرفتم که اینم بخشی از این قصه زیستن در ایمانه برای من دیگه. چطور رفت جلو بعد از سربازی تا ازدواج؟ بعد از اینکه سربازیم تموم شد، در شرکت TNT مشغول به کار شدم که قبلا هم اونجا کار میکردم و بعد در کلیسا با خانمی آشنا شدم، با هم خیلی زود تصمیم گرفتیم که ازدواج کنیم و در 24 سالگی پدر شدم. و داستان اینه که در کلیسا افرادی هستن که حالا خدماتی رو انجام میدن، ولی عده‌ای هم هستن که به اصطلاح خدمت تمام وقت انجام میدن، کشیشان یا بعضی خادمینی هستن که برای خدمت تمام وقتشون رو میذارن برای این کار. ولی من همیشه در واقع نمیرفتم زیر بار این دعوتی که گاهی کشیشان ارشدتر از من میکردن که مثلا خوبه که تو بری الهیات مسیحی بخونی و بعد به صورت تمام وقت بیای. میگفتم که نه، من میخوام کارمو داشته باشم بیرون. به لطف خودم همیشه کارهای خوب داشتم، یعنی جاهای خوبی کار میکردم
ولی در کنارش هم خدا رو خدمت میکنم تا اینکه رسید به دیماه 1382. اون زمان دختر من 3 ماهش بود. خاطرم هستش که در 5 دی 1389 زلزله‌ای در شهر بم اتفاق افتاد و 30 و اندی هزار نفر در عرض 12 ثانیه مردن. یعنی اتفاق تلخی هم بود. یکی از یعنی زمانش 12 ثانیه بود و 2500 تا بچه پدر رو یا مادر رو یا هر دو رو از دست دادن. من اون زمان معلم بچه‌ها هم بودم در کلیسا برای سالها. برای که رفتیم منزل عموی همسرم، من توی تلویزیون که دیدم غذا از گلوم پایین نمیرفت. بغض داشتم، ناراحت بودم، هی میگفتم من باید یه کاری بکنم. حالا در اینجا من 24 سالمه، باید یه کاری بکنم. و در نهایت اومدم به کلیسا گفتم که من آمادم، من 1 هفته مرخصی دارم که توی امسال استفاده نکردم، من آمادم که 1 هفته برم و هر کاری لازمه انجام بدم. و رفتم برای 1 هفته و در حالی که اونجا داشتم بسته‌های بهداشتی رو توی کمپی توی بم بسته‌بندی می‌کردم، توزیع می‌کردم، یه نفر اسم منو صدا کرد و دیدم دوست من که از انگلیس اومده، میشناختیم همدیگه رو و به من گفتش که فرشید من اومدم و ما دنبال 1 نفر می‌گردیم که اینجا بمونه به عنوان پروژکت منیجر و ما می‌خوایم این کار رو بکنیم. و جالب خیلی از کاری هم که می‌خواستم بکنم مربوط به بچه‌ها بود، مثل ساخت مهد کودک و ماجراهای اینطوری و من نمی‌دونستم تو بم و من نمی‌دونستم چیکار باید بکنم. از این طرف خب کارم خیلی هم کارم رو دوست داشتم، هم کارم اینطوری بود که میومدم بیرون کی جای من میرفت برای اون شرکت که کار میکردم. دخترم 3 ماهش بود. به هر حال بعد از صحبت و دعا و مشورت و اینا تصمیم گرفتم که بمونم. من رفتم که 1 هفته بمونم، 1 سال موندم و اینطوری بود که 23 روز اونجا بودم، 4 روز تهران. 23 روز اونجا بودم، 4 روز تهران. بزرگترین چادر بم مال ما بود، ما آوردیم 550 متر چادر، 6 متر ارتفاع چادر. و رفتم یک دوره بازی درمانی دیدم که چطور از طریق بازی‌های مختلف احساسات آسیب دیده بچه‌ها رو بیاریم بیرون. در اون مدت که ما اون چادر رو داشتیم و حالا خدمات دیگری هم داشتیم، 6000 تا بچه اومدن به چادر ما. تا اینکه یه روز بعد از چند ماهی که این چادر رو داشتیم، 1 نفر از طرف امنیت بم اومد به چادر ما و به من گفتش که شما مسئول اینجا هستی؟ گفتم بله. گفت بعد اسم تمام آدم‌هایی که اینجا کار میکنن رو به ما بدین. گفتم ما همه اینا رو دادیم به فرمانداری، ما با مجوز وزارت کشور اینجا هستیم. میدونستن که مسیحی هستیم. بله. گفت نه باید بدین اینا. منم گفتم نمیدم، شما هر چی میخواین بدین از فرماندار. اینجا هر کسی یه مقام امنیتی، هر کسی که بیاد، و من نمیدونم آقا کی بود ولی میدونم که به هر حال گفتم هر چی میخوایم بگین. گذشت 2 روز بعدش نماینده فرماندار اومد پیش من و گفتش که یا این چادر رو تحویل میدین. اسم این چادر کلبه شادی بود و حتی من یک کتابی گردآوری کردم که اون از دست رفت، از نقاشی ها و نوشته های بچه ها. ما یک صندوق داشتیم گوشه چادر، صندوق آرزوها، که این بچه ها می اومدن و می نوشتن چه آرزوهایی دارن و ما هر شب باز میکردیم، یک مش کاغذ مثل آبشار از توی میریخ بیرون، میشستیم دونه دونه اینا رو میخوندیم. واقعا با بعضیش گریه میکردیم چون چیزایی نبود که ما بتونیم کاری بکنیم. مثلا آرزوی من اینه که یک بار دیگه مادرمو بغل کنم، آرزوی من اینه که به بابام بگین که اینجوری شده، در حالی که پدر مادر اینا تو زلزله مرده بودن. ولی اگه آرزوی کوچکی بود، یکیش خیلی دردناک بود، شاید جز چیزای خیلی دردناک بود که یکی از این دخترها نوشته بود که من آرزوم اینه که گل سر داشته باشم. فکر کن. و بعد من نگاه میکردم به خونه خودمون در تهران که گل سرای دختر من همش رو زمین ریخته. یعنی یه موقع هست یک چیزی که ما در یک گوشه اتاقمون داریم، آرزوی یک نفر دیگری چند صد کیلومتر اونورتره یا شاید چند متر اونورتره. و به حال این چیزایی که کوچیک بوده سعی می‌کردیم بریم به چادراشون یه جوری پیداشون کنیم. اینه که گفتی دردناکتر از اون تجربه‌ای بود که میخواست به پدر مادرش که بین رفتن خبری رو برسونه. آره. چون اینو امکانشو نداشت. آره. ولی این امکانش بود و نمیتونست. و به فراوانی تو زندگی من بود، چیز دخترم بود، ولی اون اصلا براش مهم نبود که این آرزوی یکی دیگه است. به هر حال و من اینا رو گردآوری کرده بودم 2 زبانه، ولی خب این کتاب از دست رفت قبل از اینکه فرصت چاپ پیدا کنه. به هر حال ما اونجا بودیم و این آقا، اون یه نفر دیگه که اومد معاون فرماندار، گفتش که باید تا 24 ساعت این چادر رو تحویل بدین یا
اسامی کسانی که اینجا همکاری نه میکنن اسامی رو که تحویل میدونستن. بدی؟ گفت اصلا شما اسامی رو که ما میدونیم، شما به هر حال شما باید چادر رو تحویل بدید، شما هیچ کاری با چادر و بچه‌ها و اینا دیگه نباید داشته باشید. دلیلشون چی بود؟ گفتش که از ما خواستن. گفت و اگه این کارو نکنید کلا باید جمع کنید برید. در حالی که ما اون موقع در حال ساختن رخشورخونه و ظرفشورخونه بودیم. فقط چادر رو گفتن. گفت فقط چادر بدین که شما با بچه‌ها کار نباید داشته باشین. منتظر 14 تن لباس از دانمارک بودیم، لباس زمستونی که بیاد و اینا رو توزیع بکنیم. احساس خطر کرده بودن که شاید فعالیت تبلیغی بخواید از بچه‌ها شروع بکنید. برای اینکه خیلی ما محبوب بودیم اونجا. ما یک سینمای سیار داشتیم. علاوه بر اینکه توی چادر سینما داشتیم، این بچه‌ها با اون دورهای بازی درمانی که دیده بودیم پارتیشن بندی کرده بودیم، سین مختلف، با داستان نویسی، با نمایشنامه، با اینا. چون شما یهو می‌بینی بچه پدر و مادر رو از دست داده ولی خیلی خوشحال داره فوتبال بازی می‌کنه تو زمینه خاکی، اصلا انگار نه انگار که این اتفاق افتاده، برای اینکه انکار می‌کرده بچه دیگه. و ما چون می‌خواستیم که پروژه‌های دیگر رو ادامه بدیم، رضایت دادیم که چادر رو بدیم به اونا و خیلی غم انگیز بود که میدیم از چادر هیچ استفاده ای نمیشه. یه چادری مثل چادر سیرک بود و بعد از 1 سال دیگه مجوز ما رو برای موندن به بم تمدید نکردن. این بود که من سر از انگلستان در آوردم برای تحصیل. رفتین انگلیس تحصیل بکنید، درسته؟ بله. چی خوندین؟ الهیات مسیحی، تئولوژی اصلا خوندین. بله. درسته. اوکی. و برگشتین باز ایران؟ بله. و وقتی درسم تموم شد، یعنی از قبل که میخوندم به صورت مکاتبه‌ای، ولی 2005 که 2004 تا 2005 در واقع اونجا بودم، به این پیشنهاد دادن که در واقع مسئول کلیسای منچستر بشم. اون موقع 40 نفر عضو داشت و من گفتم نه. اولا که از انگلیسیات خوشم نمیومد و هواش خیلی مهاجرپذیرم نیستن. آره دوست نداشتم. و جدای از اونم من گفتم که مگه ما چند نفر مسیحی در ایران داریم که بتونن کلیسا رو هدایت بکنن و اینا. من ترجیح میدم که برگردم به ایران، با اینکه میدونستم تبعاتی خواهد داشت. چه تبعاتی که تا قبل از اون نداشت؟ برای اینکه الان من با در واقع خوندن الهیات مسیحی در جایی قرار گرفته بودم که به عنوان کشیش، به عنوان شبان، به عنوان کسی که کلیسا رو هدایت بکنه در اون جایگاه قرار گرفته بودم. و خب قبلا گفتم که کشیشان ما رو کشته بودن و دیگه وقتی که میدونستم که اگر در خط مقدم بیستم احتمال این که تیری هم به من شلیک بشه هست. یعنی تبعاتش برای کشیش بیشتر از یک پیرو است. خیلی بیشتر. مسلماً برای اینکه میگه اینکه تو عامل این قصه هستی. یعنی این موضوع رو در نظر نمیگیرن که هر آدمی ارادی آزاد داره. خب تا زمانی که هنوز نرسیدیم به این که شما کشیش بشی، یعنی به بازگشتت از انگلستان کاری نداریم، تا قبل از رفتنت به انگلستان با چه محرومیت‌های اجتماعی مواجه بودی؟ یعنی تبعیضی می‌دیدین؟ مسلماً. حتما بیانش کن، چون اصلا هدف اصلی من علت این که دعوت کردم، خوبه اینم بگم که دیگه با من اگه زندگی کرده و کسی 10 دقیقه با من زندگی کرده باشه میدونه که مثلا کلا با مسئله اعتقاد مسئله دارم، مشکل دارم. ولی خب یه دسته‌ای مثل من فکر میکنن، یه دسته‌ای مثل شما فکر میکنن، یه دسته‌ای مسلمونن، یهودیان، بهاییان، هر کدوم یه سری کیش و آیین‌های دیگری ممکنه داشته باشن و تن آدمی شریف است به جان آدم. همون مسئله من اینه که چی باعث میشه که تبعیض رخ بده. میتونم ترس یک ساختار رو از این که احساس تهاجم فرهنگی بکنه رو بفهمم، ما این غرب و شرق هم نداره. حالا میپردازم به این که تو غرب هم همین اتفاق میفته، ولی علت اصلی این که دعوت کردم ازت ما هم صحبت کنیم دقیقاً همین نقطه است. این که تعداد کشیشان تو ایران خب انگشت شمار دیگه، فکر نمی کنم زیاد باشه، ولی پیروانی هستن که عملا تو ایران اقلیت مذهبی هستن و زندگی میکنن و این تجربه‌ای که شما الان میخواید به من بگی رو فقط مسیحی ها فکر نمیکنم تجربه بکنن، یعنی بقیه اقلیت های مذهبی هم همینطوره تجربه میکنن. برام چون ممکنه مخاطب دقیقاً هیچ درکی از این نداشته باشه، یعنی به عنوان یک مسلمان زاده شده و خب حتی اگر خیلی تقید مذهبی هم نداشته باشه، اصلا نگاه آیینی هم نداشته باشه، اصلا برخورد نمیکنه خیلی به این مسئله. توی شناسنامه‌اش یه چیزی نوشته شده، تمام شد رفت، یعنی میره کارشو میکنه و تمام میشه. حتی اگر اسمی این تایتل رو حمل میکنه ولی خب این بج خورده روی سینه‌اش و میره جلو و مسئله نیست. بنابراین چون در تماس نیست نمیتونم درک بکنه که از تبعیض وقتی داریم صحبت میکنیم راجع به چی داریم حرف میزنیم.
و میخوام این درک رو پیدا بکنن، چون یه بخشی از این ماجرا فردی میشه. اون واکنشی که توی سربازی دیدی که گفتن که تو چرا با ما آب و غذا میدی و تو نجسی، این یه مقدار نگاه فردی هم درش هست دیگه. یعنی اول این تعارضات فردی رو باید حل بکنیم. توی اشل بزرگتر میشه فهمید که چه اتفاقاتی داره میفته و چرا این فشارها هست، ولی حداقل ترین حالت ممکن اینه که مردم به هم، قضاوت مردم از مردم رو بشه تعدیل کرد. چه تبعیض‌هایی میدیدی؟ فراوان. بخش اولش که برمیگرده به موضوع معیشت. شما به عنوان یک ایماندار مسیحی نمیتونی همون شغلی رو داشته باشی که یک مسلمان داره در یک رده‌ای. مثلا میخوام به شما بگم که شما جز مدیران ارشد هیچ سازمانی نمیتونی باشی. شما خیلی جاها وقتی که میری حتی برای فرم استخدام، چون اونجا نوشته وقتی که مینویسی مسیحی هستی، شما رو اصلا بر نمیدارن که شما مسیحی هستی. پیش اومده برای شخص من پیش نیامده، چون من همش کار خصوصی داشتم و جاهایی بوده که اصلا مثلا پدر من، یکی از دلایلی که من توی بانک نرفتم یه نمونه از این تبعیضه. بانک یه ارگان دولتیه و پدر من به عنوان مردی که کارمند بانکه، من به راحتی میتونستم، چون پدر من مدیر خیلی شایسته ای بود، میتونستم وارد بانک بشم و بابا اصرار داشت که وارد بانک بشم. گفتگوی من و بابا خاطرم هست در بانک صادرات شعبه وزرا که گفت این موقعیت از این بهتر، بدون آزمون میتونی بیای تو بانک. گفتم بابا جان اگه من بیام من مینویسم که من مسیحی هستم. گفت خب اون موقع ورد نمیدارن، اون موقع استخدامت نمیکنن. گفتم خب نکنن. گفتم تازه ممکن بعد برای شما مشکل پیش بیاد. این یک نمونه و خیلی کارهای اینطوری هست. یعنی در واقع در مورد کارهای دولتی اینطوری نیستش که شما فکر کنید هیچ آدم چه میدونم، به خصوص اگر مسیحی ethnically Christian باشه، یعنی از افراد ارمنی آشوری، ممکنه اونا رو استخدام، ولی حتی همونا هم امکان این که از یک جایی به عنوان مدیر بیان بالاتر وجود نداره. امکان برابری موقعیت با کسی که مسلمان ندارن. نمونه ورزشیش هم برای منی که یه ورزشکار بودم به هر حال این تبعیض بودش. خیلی گسترده است این تبعیض، ولی کمتر از جانب مردمه. همون سوالم همین بود، چون اینایی که داشتی میگفتی نمودهای حاکمیتی داشت. بله کمتر. آموزشی نمود حاکمیتی داره، اینکه شما نمیتونی کار بکنی و اونور از یه جایی بالاتر نمیری، نه حتما ابلاغ شده به ساختارهای متفاوتی که یهو این سقف قرار گرفته. ولی ببینید در عموم جامعه چی دیدی؟ در عموم جامعه اتفاقا دیدم که وقتی همسایه من میخواست بره مسافرت، کلید خونه‌شو میداد به من، نه به همسایه مسلمانمون. این امتیاز میدونی؟ این امتیاز میدونستم. یعنی این قسمتش به نفع من میشد و این که میدیدم که حداقل در جامعه‌ای که من در زندگی میکنم، رو بیشتر راجع به تهران صحبت میکنم، ممکن توی شهرهای کوچیک‌تر با توجه به نگاه مذهبی مردم متفاوت باشه، ولی از جانب مردم من هیچ تبعیض و ناخوشایندی نمیدیدم که هیچ تازه مورد لطفم قرار میگرفتم. چون یه پارادوکسی که این داره، این چیزی که میگی اینه که معمولاً مسیحی ها توی یه در حقیقت اماکن خاصی، توی مناطق خاصی زندگی میکنن. قاعدتاً اگر تبعیض بین مردم هم نباشه نباید این اتفاق بیفته. یعنی گذشته بوده. در گذشته یعنی بوده. مثلا توی اگه اشتباه نکنم توی تهران که بودم، سبلان به عنوان مثال اون ناحیه خیلی ارمنی نشین بود. آره. و یا بخشی از حالا نارمک، آره. مجیدیه، اینجاها. ولی ما داریم در مورد دو دسته مسیحی در ایران صحبت میکنیم. یکی مسیحیانی که از زمینه ارمنی و آشوری میان، ethnically Christian، و یک راجع به یک جامعه صحبت میکنیم که تعدادشون چندین برابر اون ارامنه و آشوری هست، ماها، که در واقع جامعه نوکیشان مسیحیه که در بدترین گمان زنی حداقل 1 میلیون نفرن الان داخل ایران. بله. و میدونید قبل از انقلاب چند نفر بودن؟ نه. 500 نفر هم نمیشدن، ولی بعد از 45 سال الان بیش از 1 میلیون نفرن. دلیلش چی میبینی؟ دلایل متعددی داره به نظر من. یکی به حال مجموعه اتفاقاتی که تو این 45 سال افتاده، یعنی نگاه به مثلا اسلام تغییر کرده باشه تو من بخشی فکر از مردم آگاه تر شدن که ببینن که این
چه ارمغانی براشون داشته. درخت رو از میوهش میشناسن. یا مثلا اگه شما 15 سال پیش، این اتفاق جدیده و این تجربه زیسته منه، اگه 15 سال پیش به یک نفر، 20 سال پیش به یک نفر میگفتی مسیحی هستم، اون پیش فرض میگرفت که شما یا ارمنی هستید یا آشوری هستید. امروز اگه شما در ایران به کسی بگی من مسیحی هستم، بهت میگه که مسیحی بودی یا مسیحی شدی. یعنی همین در ذهن افراد کلیک خورده که میشه شد، میشه انتخاب کرد. چیزی که ما در مسیحیت به عنوان دیانت موروثی نداریم. اگه من دکترم بچم دکتر نمیشه. دختر من 5 سالش بود، از من پرسید که بابا من مسیحی هستم. گفتم نه بابا، تو باید بزرگ بشی، تصمیم بگیری ببین چی میخوای باشی. خب این مثالی که زدی اینجوری هم میشه بررسیش کرد که میزان خروج از هر دینی هم رو به افزایش آخه. این رو هم در نظر داشته کلا باشی. جامعه اون دینداری گذشته رو به هر حال نداره. این صرفاً این که 500 نفر مسیحی بودن، مسیحی از زمینه اسلام. آره از زمینه اسلام، و امروز نزدیک به 1 میلیون نفر شدن و میگی که انتخاب کردن، میتونن انتخاب بکنن که چه ارمغانی براشون داشته. دسته هم هستن که از اساساً ارمغان دیانت زده شدن. ممکن اونا بیش از 1 میلیون باشن. آره و بیرون اومدن. بنابراین این سمت ماجرا هم باید در نظر بگیریم. ولی اون سمت ماجرا ممکنه زیاد تبعاتی نپردازه. آره تبعاتی که حداقل نیاز نیست اصلا بیانش بکنه. آره یه چیز درونیه. ولی وقتی که تو میای در ایمان مسیحی قرار میگیری و میگی اینو، طبیعتاً تبعاتی با تو خواهد داشت. این گذشت و شما از انگلستان وقتی که تحصیلات تئولوژی هم انجام دادی و دیگه میتونستی به عنوان کشیش عملاً برگردی و در کلیسا مشغول بشی، برگشتی. بله. تبعاتش رو هم چیزی که در ذهن داشتی این بود که در گذشته کشیشان کلیسای شما در قتل‌های زنجیره‌ای کشته شده بودن. تصمیم گرفتی که برگردی چون تعداد مسیحیان رو در ایران کم می‌دیدی و ترجیح دادی که فعالیت تبلیغی بکنی. که حالا اصلا با این موضوع به درست غلطی و ایناش کاری نداریم، چون میدونم مخاطب احتمالاً ممکنه واکنش به این موضوعات نشون بده. برگشتی ایران. چه سالیه و چی شد؟ تابستان 2005 و من از داخل خانه خودمون با چند تا خانواده‌ای که اونام تازه به مسیحیان آورده بودن شروع کردیم با هم دیگه در واقع در ایمان مسیحی رشد کردن. از چند تا خانواده شدیم 4 تا شدیم 8 تا شدیم 20 تا و در نهایت یک چیزی به عنوان کلیسای خانگی شکل گرفت که 48 تا کلیسای خانگی در 20 شهر ایران در طول 5 سال اتفاق افتاد و من به عنوان کسی که بنیانگذار این بودم نظارت میکردم، کمک میکردم، لیدر کلیسای خانگی به حساب میاد. در واقع بله در اون دوران تا سال 2010 تا دی ماه 1389. این کلیسای خانگی که داریم میگیم یعنی افرادی که بدون اینکه آزاری به کسی برسونن هر هفته در خانه یکی جمع میشن. اوکی آیین رو برقرار میکنن، اینو میفهمم. ولی کلیسای خانگی یه جوری کلیسای زیرزمینی به حساب میاد دیگه. بله. درسته؟ یعنی اینو اینو چیز بکنید، اصلا اسمش آندرگراوند چرچه. همون دیگه. اوکی. بنابراین کاری داشتی میکردی که غیر قانونی بود. حتی در قانون نوشته شده جمهوری اسلامی همچین چیزی قید نشده. این اصلا تخمین نمیزدن که ممکنه یه همچین بستری به وجود بیاد که براش قانونی داشته باشه. هنوز برای این قانون وضع نشده. ولی میشه، الان هم هنوز نشده. نه ولی میشه این رو در زیر یکی از قوانین قانون مجاز اسلامی جا داد. اجتماع و تبانی علیه امنیت ملی. بله. اوکی. پس این لو رفت. بله. چجوری فهمیدی چجوری لو رفت؟ نه هیچ وقت نفهمیدم چجوری لو رفت. سوال نشد برات؟ نه چون نگاه همین نبود که یه نفر مثلا ما رو فروخته. شک کردی یکی از همونهایی باشه که در کنارت فکر میکنی مسیحی شده؟ نه شک نکردم واقعا. یادمه که چند ماه قبل از اون اتفاقا برای صحبت امریکا بودم و اونجا دوستان من گفتن برگردی میگیرنت. گفتم امیدوارم اینطور نشه، ولی اگر شد اینم بخشی از قصه است. من اینو به عنوان ته قصه هیچ وقت ندیدم. یعنی کلا نگاهم به موضوع رنج و جفا نگاهی است که این هم بخشی از قصه است.
فرشید همین. لو که رفت ایران بودی؟ بله. حالا داستانش هم یه ذره عجیبه. حالا بگو اصلا بیانش چون کن. که در واقع یک اتفاق خیلی عجیب و غریبی افتاد در اون روز و من در مقابل چشمان 5 تا مأمور وزارت اطلاعات دست بچه‌هامو گرفتم و از جلوی چششون اومدم بیرون. داستان اینطوریه که برگردیم به 4 دی 1389 کریسمس بود، شب کریسمس بود و ما تصمیم گرفتیم که در منزل مادر خانومم ناگهان تصمیم ساعت 11 شب گفتیم بمونیم، یعنی می‌خواستیم برگردیم، بچه‌ها یکشون خوابش برد، گفتیم خب امشب بمونیم اینجا فردا بریم. خونه‌مون هم نزدیک بود. مادر خانومتون هم دیگه مسیحی مادر بود؟ خانومم هم جزء رهبران کلیسا بود ولی و باجناق منم که با اونها زندگی می‌کرد ایشون هم همینطور و خب من به عنوان مسئول اونها بودم، من اون کسی بودم که اونها رو تعلیم داده بودم، کمک کرده بودم، شخص ارشد اونها در واقع من بودم. اونها هم ولی خیلی افراد فعالی بودن. مشغول کریسمس و جشنش بودید؟ مشغول کریسمس و جشنش بودیم و فردا صبح ساعت 6 صبح در حالی که ما خوابیده بودیم من با صدای چند تا ناشناس از خواب پریدم که داشت میگفت برو عقب برو عقب. دیدم که داره پدر خانمم هول میده. 5 تا مرد وارد خانه شدن، 2 تاشون رفتن بالا سر مادر خانومم، 2 تاشون رفتن توی اتاقی که باجناقم و خواهر خانومم بودن و یکیشون اومد سمت من که همیشه هنوزم فکر میکنم که اینا با چه رویی رفتن بالا سر اینا، به خاطر اینکه به حال یه خانومه و ممکنه که خوابیده، با هر لباسی ممکنه خوابیده باشه و یکیشون اومد سمت من و داستان شروع شد. فهمیدم که برای دستگیری اونا اومدن. فهمیدی که لو رفته ماجرا؟ بله. یعنی تا اون لحظه نبرده بودی نه، که نه. لو رفته؟ و تا اون لحظه هم نمیدونستم که همزمان همه کلیساهای ما و تا اون زمان نمیدونستم همین موقعی که 5 نفر اینجا، الان 5 نفر تو خونه منن و من هیچ ایده‌ای نداشتم که دیگه جا برای تغییر نمونده. نه ولی حالا بعدم که جاش موند زیرش باید نرفتیم. خلاصه و اینا اومدن و داستان رو بخوام خیلی جزئیاتش رو کوتاه بکنم به یک نوعی اینه که به هر حال 1-2 ساعتی گذشت، بچه‌ها بیدار شدن و اینا شروع کردن به گشتن هر چیزی که نمادی از مسیحیت بود، تا مثلا حتی یک صلیبی که به دیوار بود، یک کتاب انجیل یا هر چیزی و به هر حال بعد از گذشتن حدوداً 2 ساعت گذشته بود و دیدم انگار اینا نفهمیدن که من کی هستم. یه کاغذی به من دادن مشخصاتو بنویسم، منم مشخصاتمو نوشتم، فرشید فتحی این به پدر خانوم و مادر خانوم و به بقیه شک کرده بودن. اصلا برای دستگیری اونا اومده بودن، تیم عملیاتی بود نمیدونستن که لیدر شمایی، نمیدونستن که لیدر منم. و بعد وقتی اومدن که اینا رو آوردن کنار دیوار ایستادن که بیارن زندان و اینا با چشمان متعجب به من که رو مبل خونه‌شون نشسته بودن نگاه میکردن که آقا اصلا این اصل ماجرا، این شروع من این داریم میکشیم. ولی خب خدا خیرشو بده هیچی نگفتن و من فهمیدم که اینا نشناختن منو. من در تمام 2 ساعتی که اونجا نشسته بودم همش منتظر بودم که دستبند بیاد روی دستم ولی نیومد. و بعد وقتی کاغذ رو هم به طرف دادم گفتم قربون اگه با من کاری نری من برم، من میخوام بچه‌ها برم مدرسه، الان 1 ساعتی دیر شده. گفت یه بار دیگه بگو شما برای چی اینجا هستی؟ گفتم عرض کردم ما مهمانیم. نگفتم که ایشون دختر ایشونه، چون اگه میگفتم مسلما میفهمیدن که من کیم. قبل از اینکه اونا رو ببرن من در مقابل چشمان 5 تا مأمور اطلاعات و خانواده همسرم و خود همسرم دست دخترمو گرفتم، پسرم هم برداشتم، از خونه اومدیم بیرون. همسر شما رو هم بازداشت کرد؟ نه اونم اونجا بودم، گفتم مهمونیم دیگه. نه که رفتن ایشون هم مثلا بره، نه بازداشت نکرد. و من اومدم بیرون که شروع کنم به بقیه خبر دادن که قایم بشید یا فرار کنید، هر چیز. به هر کسی از دیگر رهبران کلیسا زنگ زدم، دیدم که هیچ کدوم جواب نمیدن. فهمیدم که همه رو گرفتن و بعد دیدم و هیچ کدومشون نام شما رو نبرده بودن؟ بعدها بردن احتمالاً توی بازجویی دیگه. نه تا اون لحظه دیگه که وقتی جلوی من بودن اونا هیچی نگفتن نگفتن و اون آقا هم نگاه نکرد. اون آقا اگه فقط نگاه میکرد شاید نمیذاشت، یعنی شاید که قطعا نمیذاشت من برم بیرون دیگه. به هر حال و من دیدم که یک نفر از خونه خودم داره به تلفن من زنگ میزنه ولی خونه من که خالی، کسی نیست. این آقایون بودن، زنگ زدن گفتن که تشریف بیارید اینجا، شما باید به یه سری پرسش‌ها پاسخ بدید. منم گفتم که من اینجا همکارتون بودن، اگه پرسشی می بود مطرح می‌کردین من پاسخ، من دیگه الان پاسخگو نیستم. گفتم که اجازه بدید من فکرامو بکنم. قطع کردم دیگه. هر چی اینا زنگ زدن من جواب ندادم و واقعا داشتم فکر می‌کردم من چیکار باید بکنم. دخترم جلو نشسته بود، اون آخرین روزی بود که من دخترم رو دیدم. یادم با یک مقنعه سفید، یه عینک بیضی شکل، دندونش هم افتاده بود. پسرم هم 5 روز مونده بود به تولد 2 سالگیش،
توی صندلی ماشین عقب نشسته بود و من فکر میکردم که چی کار کنم، فرار کنم. خب قبلا یه موقعیتی بود که بهم گفته بودن اگه موقعیت پیش اومد بیا به ارومیه، از اونجا ما تو رو میاریم ترکیه، با بچه ها برم، خودم برم، اصلا برم، این انصافه که برم. آره اینجا میدونی کدوم نقطه است؟ اینجا الان تو ذهن من برمیگردم عقب، اونجایی که تو کلیسا بهت گفت بنویس بله دیگه، اینجا باید باش مواجه میشد. بعد مواجه میشدم، ولی انقدر این مواجهه سخت بود بخاطر اینکه مثلا بعدش چیه، بعدش ممکن بود مرگ باشه و بعد رفت به مسیری هم که من وصیت‌نامه‌ام نوشتم. حالا میرسیم حالا قدم به قدم. قدم خب به قدم. تو ماشین در تو حال ماشین تصمیم و گیری برای اینکه چه و کنی. در همه اینه که الان میخوام بگم در 1 دقیقه شاید اتفاق افتاد که من 2 تا عامل باعث شد که برگردم و خودم رو تسلیم کنم. اولیش به نظر خودم دیدن صورت اون 2 نفر دیگه از خادمین و رهبران ما بود که مادر خانم ما با جناقم، که وقتی دیدم چشمان اونها رو، شاید اگه این صحنه رو نمیدیدم راحت تر بود برام چشمانمو ببندم و برم. دومیش برای من چون دلیله میگم، ممکنه برای کسی دلیل نباشه، اینه که در انجیل یوحنا نوشته شده باب 10 که کسی که شبانه، یعنی شبان کسی که از گله نگهداری میکنه، وقتی این شبان نیکو میبینه که گرگ اومده به سمت گله میره و با گرگ درگیر میشه، نمیذاره که گرگ گله رو ببره. ولی اونی که مزدوره، مزدور ما معمولا حرف بدی تلقی میکنه، ولی موضوع خیلی حرف بدی نیست، یعنی کسی که به جهت مزد کاری رو انجام میده. چون یه غیر از شبان همه روزا که نمیتونه، بعضی موقع مزد میده که این نفر به صورت روزمزد از گله نگهداری. و اونجا مسیح میگه که اون کسی که مزدور چون میبینه که گرگ میاد به سمت گله، گله رو میگذارد و میگریزد. و من اینجا بود که درگیر شدم با خودم، تو آینه نگاه میکردم به خودم که من مزدورم. آیا به خاطر مزد این کارو میکردم؟ نگاه میکردم به بچم و دیدم نه، واقعا به خاطر مزد نبوده. برای همین رسیدیم دم مدرسه دخترم، مدرسه راه رشد میرفت توی شرک غرب، 7 سالش بود و از ماشینم پیاده شدم جلوی مدرسهش، توی پیاده رو جلوی دخترم زانو زدم، بهش گفتم که بابا جون من عاشق تو هم، ولی ما ممکنه یه مدتی همدیگر رو نبینیم. و خاطرم هست که دخترم پرید تو بغل من با اون توان کودکانش تا جایی که میشد منو به خودش فشار داد بدون اینکه یک کلمه حرف بزنه، شاید برای 10-15 ثانیه. و بعد من آروم دخترم رو از بغلم جدا کردم و داشت وقتی که میرفت داخل، دیر شده بود دیگه، گفتم که اگه معلمتون پرسید که چرا دیر اومدی، بگو یه مشکلی برای بابام پیش اومد نتونست منو به موقع بیاره. و اونم مثل این فیلم‌های جنگی که دیدی یکی تیر میخوره اون یکی میگه تو خودتو نجات بده برو، به اونم به من گفت بابایی تو نگران من نباش، تو برو. و این آخرین باری بود که من دخترم در جریان همه چیز بود دیگه، عملا فهمیده بود که چیزی شده دیگه، حالا با ذهن 7 ساله خودش. آخرین باری بود که دخترتو دیدی تا 10 سال بعدش؟ تا 10 سال بعدش که یک دختر 17 ساله زیبا از گیت فرودگاه استانبول اومد بیرون، درست 10 سال بعد. پسرم رو هم بگم و بعد چون پسرم توی صندلی عقب بود، این پسرم هم یادم رسید در مهد کودکش هم پایین بود، نزدیک 5 روز تولد 2 سالگیش، کلی ماچش کردم از سر و کله و همه جا دادم بغل معلم مهد کودکش. و 17-18 تا انجیل عقب ماشینم داشتم. به خودم گفتم من اگر که اینا دستگیر کنم منو، خب اینا رو میگیرن دیگه، در یک کشوری مثل ایران که قحطی انجیله اینا رو از بین میبرن. برای همین رفتم اینا رو، یادمه که چهارراه مسجد توی سعادت آباد، چه پارادوکسی، انجیلا رو بردی چهارراه مسجد. دور زدم پایین، اولین کوچه سمت راست، اولین تیر چراغ برق سمت راست، همه اینا رو چیدم کنار تیر چراغ برق، خم شدم، دستمو گذاشتم روی این انجیله، گفتم خداوند هر کی تشنه است این رو پیدا کنه. و بعد اومدم زنگ زدم به در واقع کسی که حالا کشیش خودم بود، شبان خودم بود، زنگ زدم و اون نصف شب بود در امریکا، رفت روی وایس میل و اونجا وایس گذاشتن براشون که بعد از 5 سال که از زندان اومدم بیرون وایس خودم رو شنیدم و تنم سیخ شد. من براشون وایس گذاشتم که unfortunately this early morning they catch all of us. Actually they are waiting for me in my house. Everybody, I think even Ladan, Sarah, everybody, we are all in prison. And just I want to ask you to follow up and
praying for us, and be sure God will never leave us or forsake us. And please don't call us at all. Just pray for us and wait until someone come out and give you some updates. God bless you, brother Sam. خیلی ممنونم که دعا میکنین برای ما. ببینیم که چه خواهد شدش، ولی میدونم که همزمان امروز صبح هم به خونه نسینا اومدن که ما اونجا بودیم، خونه ما رفتن منتظر ما هستن، الان اونجا هی به من زنگ زدن که بیا. خونه ساراینا رفتن و گویا بچه‌ها اونجا بودن لادن فخری همه. ببخشید که روز کریسمس این خبر بد میدم، ولی ایمان دارم که حالا خداوند یک کاری میکنه برای ما. به امید دیدار. قربونتون، خیلی دوستون دارم. خداحافظ. موبایلم رو شکستم و برگشتم به همون خونه‌ای که ازش بیرون اومده. برگشتی به همون خونه‌ای که ازش اومدی بیرون، یعنی مادر خانم و اینا رو دستگیر کرده بودن. خونه خودت نرفتی که از اونجا بهت زنگ زده بودن، درسته؟ نه، اومدم اون خونه. خب و خاطرم هستش که وقتی که ماشینمو پارک کردم و در حالی که در قلبم دعا میکردم ولی اومدم زنگو بزنم، به پایین نگاه کردم، زانوهامو دیدم که میلرزید. از چی میترسیدی؟ از اینکه نمیدونستم چه بلایی سرم میارن. از اینکه نمیدونستم که اصلا زنده میمونم. بالاخره من پدر 2 بچه‌ام. من از مرگ هیچ هراسی ندارم، هیچ. ولی از اینکه نتونم اونی که بعد باشم هراس دارم. دلم میخواد که اونجا تو مسئولیت اخلاقی عملاً میشه گفت گیر کرده بودی دیگه، چون الان اونهایی که دستگیر شده بودن خدا رو شکر اونا رها کردن. به واسطه تبلیغ شما به اون نقطه رسیده بودن. به اون دیگه. نقطه آره، ولی من در واقع کمکشون کردم که رشد کنن. مثلا من خودم شخصا عامل این نبودم، ولی اینا از اون ابتدای روز ایمانشون به یک نوعی در واقع من کمکشون کردم که رشد کنن. معلمشون بودم و من مسئولشون بودم به هر حال. و یادمه که زانوام میلرزید، چون بعدها ازم پرسیدن که اون روز نمیترسیدی؟ گفتم خیلی میترسیدم. یعنی بسیار میترسیدم، ولی بعضی موقع وقتی میدونی یک کاری درسته علیرغم ترس انجامش میدی. همسرتون اینجا کجا بود؟ تو خونه بود دیگه. وقتی رفتم داخل، این آقایون تا منو دیدن مثل گورکای زخمی ریختن سر من جلوی چشم همسرم. دیگه اون موقع میدونستن دیگه. من به محض اینکه اینا رفتم اینا فهمیدن. و جالبه که توی بازجویی ها و حتی توی بازپرسی اولین سوالی که هم بازجو هم بازپرس میکردن با تعجب بود که برای چی برگشتی؟ و من میگفتم من کار خطایی نکرده بودم که فرار کنم. خلاصه من رسیدم و این آقایون زدن به سر و صورت من خوابوندن رو زمین، دستبند زدن و خیلی خشمگین بودن. به من گفتن که چرا نگفتی کی هستی؟ گفتم من نوشتم براتون. من گفتم نوشتم براتون. و بعد تلفن پشت تلفن میزدن که حاجی گرفتیمش. حالا من جرئت نمیکردم که بگم آقایون شما من نگرفتین، من خودم اومدم. و خاطرم هست که منو با خیلی با عصبانیت از اینجام گرفتن، در حالی که دستبند داشتم آوردن انداختن پشت ماشینی، گفتن که خونت کجاست؟ باید بری خونه خودت. رفتم خونه خودم، دیدم که اصل ماجرا اونجاست. یعنی تمام همسایه‌های ما توی حیاط، در خونه من وسط راه پلا با این دیلم میلهما زده بودن در خونه من. همسایه‌ها چرا وسط حیاط؟ همه خب دیدم که در باز 4-5 نفر 7-8 نفر از در و دیوار ریخته بودن توی حیاط برای دستگیری من دیگه. تا قبلش مثلا همسایه فکر می‌کردن که من یه آدم متشخصی ام، بعد میگن که قاتل زنجیره‌ای این، حتما که اینطوری اومدن بگیرن دیگه. نه خب خیلی پر سر و صدا بود. این همه آدم، این همه مأمور وزارت اطلاعات با لباس شخصی برای چی ریختن برای این آدم؟ دیدم در اتاقم، در خونمون شکسته و اومدم دیدم واو چه خبره اینجا. و بعد رسیدم اومدم بالا. من یه اتاقی داشتم با عنوان آفیس. دیدم که یک آقایی 2 نفر توی این اتاق هستن. یکیشون اسلحه به کمرش بود، یک مرد تقریبا 50 ساله اینور بود. اینجا یک صندلی بود که صندلی کار من بود، از این صندلی‌های چرخدار. و یک آقای دیگری که اون بعدها بازجوی اول من بود. دیدم که اینا نشستن و اونی که بازجوی اولم بود گفت به به ها فرشید، اگه بدونید چقدر من منتظر این صحنه بودم. من هیچی نگفتم. گفت موبایلت کو؟ یه آرامی هم داشتم، عجیب بود برام، میدونم از من نبود. یعنی اون لحظه ترس نداشتی؟ وقتی اومدم اونجا نه، خیلی آروم شده بود. منظورم اینه که وقتی تا می‌خواستم قبل از خودم مواجه شدن با آره. تسلیم شدن ترس داشتی، ولی بعدش نمیدونم چی شد واقعا. یا بعدش دیگه از اون فیز هم آدم دارم دیگه میدونی دیگه الان چی در انتظاره دیگه. گفت موبایلت کو؟ گفتم شکستم. گفت چرا؟ گفتم برای اینکه شماره‌هاش دست شما نیفته. گفت بشین اونجا. من نشستم روی این صندلی، کنار این صندلی کتابخونه من بود
و این آقا از من فاصله داشت هارد کامپیوتر رو باز میکرد. بلند شد، هنوز ما 2-3 متر با هم فاصله داشتیم، گفتش که فلانی کجاست؟ یکی از عزیزان ما که باز مسئولیشون هم من بودم و در مشهد ما کلیسایی داشتیم، مسئول کلیسامون در مشهد بود، بودن 100 نفرم اونجا ایماندار مسیحی بود داشتیم. کلا همه شبکه‌ای که درست کرده بودی لو رفته بود. بله متاسفانه. بله. و بعد گفتم نمیدونم کجاست، نمیخواستم بهشون بگم کجاست، ولی ما برای کریسمس تو مشهد برنامه داشتیم دیگه. یه قدم دیگه ایشون اومد جلوتر، گفتش فلانی کجاست. همین دومین نمیدونن که گفتم، یهو به خودم اومدم دیدم که یه چیزی خورد توی صورتم و من با دستبند بودم رو صندلی چرخدار، کنارم کتابخونه‌ای با در شیشه‌ای. من با سر رفتم تو این کتابخونه، افتادم زمین، اصلا نفهمیدم کی منو زد. این گنجشگاه و ستاره دو سر چرخید. این آقایی که اینور ایستاده بود که من اصلا نمیدیدمش، ایشون نمیدونم با چک زد، با چی زد، با احتمالاً با دست زد، ولی که من سرنگون شدم. دوباره اینا منو بلندم کردن، چون حتی انقدر گیج بودم خودم نمیتونستم بلند شم، دستم هم بسته بود. بلندم کرد، گذاشت روی صندلی، دوباره یه قدم دیگه اومد جلوتر، گفت فلانی کجاست؟ گفتم فکر کنم مشهد باشه. گفت آها این شد. به حال وسایل جمع کردن و چشمن زدن به من، آوردن تا توی ماشین. همه همسایه‌ها هم با تعجب به من نگاه میکردن که این چیکار کرده که اینطوری دارن خیرکشش میکنن. از اونم میترسیدی که داری قضاوت میشی؟ نه اتفاقا همسایه‌مون خانمش انگلیسی بوده که انگلیسی از کنارش رد شدم، گفتش فرشید I'm so sorry. من بهش گفتم it's okay. و اومدیم و توی ماشین نشستم، یه پژو 405 توسی رنگ بود. چشم‌بند زدم بهم و گفتن که سرتو بیار پایین. و اینطوری بود که صدای در آهنی رو شنیدم و چون زود به اون در آهنی رسیدیم و خونه ما سعادت آباد بود، فهمیدم که سر از زمین در آوردن. تو این نقطه چون میخوام بپردازم بعد از این به زمان بازداشت تو اینا، یه سوالی برام پیش میاد، این که احساس میکردی که در حقت اجحاف شده؟ اصلا اون موقعی که این کلیساها رو عملاً کلیسای زیرزمینی داشتی ترویج میدادی، دلیل اینکه زیرزمینی بود اینه که حتی اگر بندی تو قانون نبوده براش، تخمین زده بودی که غیر قانونیه دیگه. بله در ذهنم تخمین زده بودم و به ناچار سر از کلیسای زیرزمین در آوردم. ما در کلیسای روی زمین بودیم در خیابون تخت جمشید که البته بستن وقتی من افتادم به زندان، بعد از 50 سال کلیسا رو بستن و مثل خیلی که بله و مثل خیلی کلیساهای دیگه. میدونی نمود برعکسش رو میخوام مثال بزنم، چون احتمالاً الان مخاطبی که میبینه مثلا تمایلات اسلامی ممکنه داشته باشه، این سوال ممکن در ذهنش به وجود بیاد. به عنوان مثال زمانی که تو فرانسه یا برخی دیگر از کشورهای اروپایی که الان فکر می‌کنم آلمان هم انجمن اسلامی رو بست اگه اشتباه نکنم، من فرانسه رو مثال میزنم، وقتی به عنوان مثال با حجاب برخورد میکنن، محدودش میکنن، این کار رو با عنوان دفاع از سکولاریسم میکنن و جلوگیری از تبلیغ دین. و خب اگه سکولاریسم رو بپذیریم به عنوان یک جامعه آزاد، میبینی که اونجا هم این کار واکنش برانگیزه. سوال من اینه که به عنوان مسیحی که خودت تحت فشار مذهبی بودی، فکر میکنی همچین محدودیت‌های قابل دفاع هست یا نه؟ به نظر من نه. چرا؟ چون موضوع به زیست یک جامعه‌ای برمیگرده. یه موقع هستش که یک جامعه میخواد فراتر از موضوع زیست خودش بره. مثلا الان در انگلستان مسلمان‌های تندرو دارن میگن که ما میخوایم زون اسلامی خودمون رو داشته باشیم. در واقع ما میخوایم که در جامعه‌ای که حالا چه سکولاره چه اصلا هر چیز دیگری هست، ما میخوایم یک خودمختاری یک جامعه دیگری رو تجربه کنیم. این کاملا در تضاد با اون چیزی که جامعه مسیحی فارسی زبان میخواد. من میخوام بگم که یک جامعه‌ای وجود داره، یک جامعه حداقل 1 میلیون نفری به عنوان جامعه مسیحیان فارسی زبان که داعیه اینو نداره که یه تیکه‌ای از این خاک رو به من بده یا من میخوام که این باشه، ولی برای حداقل زیست خودش. توضیح میدم حداقل زیست چیه. ببین بس بچه‌های ما میخوان برن مدرسه و ما این حقو داریم که بگیم ما نمیخوایم اینا دینی قرآن و اینا بخونن. وقتی که من بچم رفت مدرسه، کلاس اول دبستان رفتم و گفتم ببین ما عقد مسیحی کردیم، ما مسیحی هستیم و کلیسا خودمون اولش به من اجازه دادن، ولی وقتی من دستگیر شدم دخترمو از همون مدرسه بیرون کردن. این جامعه
نیاز داره که ازدواجش رو ثبت کنه. از روزی که من دستگیر شدم از چند ماه بعدش دفتر خونه مسیحی که ازدواج‌های ما رو ثبت می‌کرد دیگه حتی ما نمیتونیم ازدواجمون رو ثبت کنیم. یعنی مجبورن برن بگن مسلمانن در حالی که نیستن. پس بحث زیستی، ما افرادی داریم که میمیرن. قبرستان ما رو که توی اسلام شهر بود، در قبرستان آشوریا به ما اونجا جا میدادن که مرده هامون رو به خاک بسپاریم. دیگه اینو نداریم. پس اینجا بحث حجاب در فرانسه ما به ازای این نیست. شما داریم راجع به زیست روزانه‌مون در واقع صحبت بکنیم. خب اونم زیست روزانه‌شه. زیست روزانه‌شه در جامعه‌ای که میخواد یک چیزی رو به یک جامعه دیگری القا بکنه. میدونی چرا القا؟ نه، تصمیمش اینه که مثلا به درستی و غلطیش کاری ندارم ما. یعنی از من میپرسی من مسلما هیچ کدومش رو نمیپذیرم. یعنی نه این دیدگاه نه اون دیدگاه. من اصلا کلا ولی آیا اون مسلمونه حق داره در فرانسه یا در هر جای دیگری که است به عنوان یک مسلمان زیست کنه و اگه میمیره در قبرستان مسلمان به خاک سپرده بشه به شیوه اسلامی؟ بله. آیا مسلمونه حق داره به عنوان مسلمان بره مدرسه و بگه آقا من قرآن و اینا رو میخوام بخونم مثلا از مرکزی خود؟ یعنی یه چیزایی که مثلا با حجاب نمیذارن بره مدرسه. بله. خب واکنش نسبت آیا این اصلا کاری ندارم که این محدودیت نمیخوام دفاع بکنم. من ازش میگم شما به عنوان یک آدمی که تحت فشار مذهبی بودی، به عنوان یک اقلیت مذهبی در کشوری که اکثریتش چه اسمی چه رسمی مسلمان بوده، اینو میپذیری یا نه که واکنش نشون داده بشه به این که یه نفر با حجاب میخواد بره تو مدرسه؟ برقع یا حجاب؟ چون فکر میکنم، حالا من شاید اشتباه میکنم، ولی فکر میکنم که موضوع حجاب بخشش هم به موضوع امنیتی برمیگرده، به خاطر اینکه خیلیشون با برقع میخواستن برن و در جامعه‌ای که بارها مورد حملات تروریستی قرار گرفته این کس نمیدونه که اون زیر داره چه اتفاقی میفته. زیر لباس هم میتونه این کارو بکنه. فکر میکنم فقط این نیست. یعنی فکر میکنم مسئله نمادین‌تر از این حرفا باشه. با هم صادقانه بخوایم بحث بکنیم، چون طرف زیر لباسش میتونه چیزی مسیحیش کجا یافت میشه که من به عنوان یک مسیحی که دارم در جامعه زندگی میکنم به قوانینی که قوانین انسانی جامعه، به نظر من هر قانونی شایسته پذیرش نیست، مثل مثلا موضوع حجاب. به حال الان میبینیم در ایران ما هم چه اتفاقی داره میفته دیگه. یا مثلا قانون این که چه میدونم اگر یک نفر زن هستش حق نداره فرزند در یک جایی قرار بگیره یا به عنوان رئیس جمهور یا هر چیزی. این قوانینیه که باید بهش تاخت. حالا شیوه تاختش برای ما به عنوان مسیحی با خشونت همراه نیست. خب بذار من وکیل مدافع شیطان باشم اینجا تا بعد برگردیم به مسئله بازداشت تو اینها. شما تو یک جامعه‌ای تبلیغ مسیحیت می‌کردی به شکل زیرزمینی که قابل تخمین بوده برای این کار با قاعده اون جامعه در تضاد. بله. یعنی نه تنها حاکمیتش، بلکه شاید حتی اگر عموم جامعه هم این رو متوجه می شدن احساس تهاجم فرهنگی بهشون دست میداد. چون اگر برگردیم عقب یادمه به من گفتی تو جامعه همون اوایل نمیپذیرفتن. بسته به اون جامعه داشت. تهران خب خیلی وضعش و یه شهر بزرگتر. جامعه من عموم جامعه رو میگم دیگه، فقط راجع به تهران صحبت نمی‌کنیم. مثلا این راجع به فقر بخوایم صحبت کنیم فقط تهران رو مثال بزنیم نه. و گفتی که اینا زیست طبیعیشون رو می‌خواستن، نه چیزی بیشتر. سوال، نمیتونیم تضمین کنیم که چیزی بیشتر نمیخواستن، چون الان حقوق طبیعی زیستی نبود، حقوق طبیعی زیستن رو میخواستن. اگر این حقوق رو به دست می آوردن آیا ممکن بود بعد از اون چیز دیگری بخوان؟ تعویض ترکیب جمعیت رو بخوان؟ چون ما الان مثلا میتونیم تحلیل بکنیم، ما مسیحیان تندرو هم داریم، دقیقاً مثل مسلمانان افراطی مسیحیان افراطی هم داریم که اصلا دست به تغییر جامعه میزنن. به ویژه اتفاقا گفتی آمریکا رو مثال زدی، اصلا داریم توی آفریقای جنوبی هستن، اونجا هم داریم مسیحیان تندرو داریم که اصلا دست به کشتار میزنن، یعنی مسلمانان و یهودیان رو، و معتقدن که ترکیب جمعیت باید عوض بشه. و این در یک جامعه‌ای که اکثریتش مسلمان بودن خب میتونه مخاطره آمیز باشه. میخوام بگم که این ماجرا دقیقاً خلاف این هم هست. یعنی مسلمانانی هم که در برخی کشورها در اقلیتن، نمیگم همین مسائل رو چون آزادی بیشتره، یعنی نمیخوام بی‌انصافی بکنم، ولی با گونه‌ای از تبعیض
در تماسن و دلیل اینکه پرسیدم آیا میپذیرین محدودیت ها رو یا نه برای همینه، چون خب بیشتر فعالیت‌های تروریستی به واسطه مسلمان‌ها رخ میده. اینا چیزایی نیست که بتونیم کتمان بکنیم و خب یک مسلمان هراسی ممکنه به وجود بیاره رفتار مسلمانان در برخی از نقاط، اگه به ویژه تندروهای مذهبی. میخوام بگم که این نسخه برعکسش هم هست و این باید برای همه درک بشه. یعنی صحبتی که ما الان با هم میکنیم صرفاً به خاطر اقلیت‌های مسیحی یا یهودی یا بهایی یا هر کیش و آیین دیگری در ایران نیست. همین قاعده برای بقیه آیین‌ها در بقیه نقاط دنیا که در اقلیت هستن به گونه دیگه‌ای در حال اجراست. برگردیم بریم به لحظه‌ای که شما با سر پایین توی 405 بازداشت شدی و متوجه شدی رسیدی اوین. بله، یک توضیح بدم در مورد اون قبلی، بعد برگردیم به این. بیایم برگردیم به 45 سال قبل که این اقلیت مسیحی که داریم صحبت میکنیم از اقلیت هم اقلیت تر بود، ولی داشت در قبل از اتفاق 57 از حقوقش برخوردار بود و زندگیشو میکرد، قبرستونشو داشت، منشو داشت، همه ایناشو داشت و هیچ داعیه بیش از این هم نداشت. من کتمان نمی کنم که اگه ما یک آزادی رو به یک جامعه اقلیتی بدیم ممکنه فردا بیش از اون هم بخواد، که خود همین که خواستن زون اسلامی در انگلستان از اینجا که شروع نشده، اول یه اقلیتی بوده. ولی میخوام بگم حداقل ما نمونه آزموده شدهشو 50 سال پیش داریم که بیشتر از اون نخواستن که کلیساهاشون باز باشه، قبرستانشون داشته باشن، بتونن به زیست خودشون و تفاوتی نباشه که اگه یک نفر باهایی، مسیحی یا هر چیز دیگری هست نتونه در یک موقعیتی قرار بگیره که یک مسلمان دیگری میتونه اونجا قرار بگیره. صحبت من اینه که ما این رو قبلا آزمودیم و شاید توش موفق بودیم، به عنوان اینکه بیش از اون نخواستیم. فرشید تفاوتایی داره، نمیخوام خیلی وارد این بحث بشیم چون از ماجرای اصلی ممکن دور بشیم، ولی تفاوتایی داره. اینکه اون موقع هم در اقلیت بودن مسیحیان داخل ایران، ولی فشار اجتماعی روشون کمتر بود. وقتی که این فشار اجتماعی و رو کل جامعه هم کمتر بود، رو کل جامعه که کمتر بود، هیچی، نه فقط من راجع به اقلیت‌های مذهبی صحبت نمی‌کنم. الان که شما با هر ایده مخالف اون ایده مخالف ایدئولوژی محوری اصلی باشه، شما تحت فشار قرار میگیری. اینا رو قابل درکه برای من. اصلا علت این که اینجا نشستیم حرف میزنیم اصلا کار فیوز همینه، اینکه مخاطب رو به آگاهی برسونه راجع به همین دغدغه‌های اجتماعی دیگه، اینکه ما خودمون اول با هم دیگه کنار بیایم. از ما شروع میشه. یعنی تو جامعه زیست انسانی رو بین خودمون در لول‌های غیر حاکمیتی حداقل ما بتونیم تعدیل بکنیم که بفهمیم که آقا ما باید حقوق، از این مطالبه ایجاد بشه که مثلا با حقوق اجتماعی برابر داریم، حقوق مدنی برابر داریم. اما اون مثالی که میزنی، وقتی که شما یک جامعه رو تحت فشار شدید قرار میدی، مثل محدود کردن یه آبجکت برای انسانه. شما یه مداد رنگی رو وقتی تحویل آدم، یه سری مداد رنگی رو بهش تحویل میدی و اگه بهش نگی که از سفیدش استفاده نکن، احتمال این که بره سمت رنگ سفید واقعا خیلی کمه، خیلی کمه. ولی این مجموعه مداد رنگی رو بذاری دم دستش، بگی 24 رنگش مال تو، حق نداری دست به سفید بزنی، در رو که باز میکنه اول سفید رو میبینه، از کاری به بقیهش نداره، بقیهش قابل تر. چرا؟ یکی از دلایل رشد مسیحیت در ایران هم همینه. و این وقتی که این فشار به وجود میاد، وقتی که اون واقعه رخ داده و حاکمیت تغییر کرده و حداقل تایتلش اسلامی، که البته نتیجهش الان خب قابل تخمین هست که مردم حتی فکر می‌کنم دیندارها هم ناراحتن از اتفاقاتی که افتاده دیگه، ولی وقتی این فشار بیشتر میشه این ترس هم بیشتر میشه که خب من اگه این فضا رو باز بکنم چه بر سر ما خواهد اومد، یعنی نکنه این امتیاز بیشتری بخواد. بنابراین خیلی وارد اون موضوع نمیشن چون جوانب متعدد، یعنی یه مقداری ذو ابعاد باید اون رو ببینیم درست. یعنی نمیشه این گونه تحلیلش کرد. برای همین برگردیم سر داستان. امیدوارم که فشار امروز روی اقلیت‌های مذهبی کمتر باشه و یه مقداری ما مردم عادی بهتر درک بکنن این مسئله رو، تا حاکمیت هم که. برگشتیم به داستان. شما در 405 نقره‌ای رسیدی اوین. بله. وارد شدیم، ماشین رفت داخل، منو باز با چشمن آوردن در یه اتاقی، در یه کانکسی، گفتن که لباساتو در بیار. لباسامو در آوردم، یک لباسای آبی بدرنگی به شلواری تنم کردن. تأخیر میکردن؟
رفتار تحقیرآمیز بود یا نه تا این مرحله نه، تو این مرحله نه. و اصلا نمیدونستم چی داره میشه. چشمند داشتم فقط آوردنم، گفتن کنار اینجا وایسا، کنار دیواری وایسادم چون ساعت نداشتم. نمیدونم چقدر طول کشید ولی خیلی پاهم خسته شده بود از ایستادن. بعد فهمیدم که پشت در واقع جایی که باید برم به عنوان دکتر منو ببینه، بدنمو ببینه، فشارمو بگیره. ضربان قلبم یه ذره بالا بود به خاطر شاید هول و نگرانی که داشتم به حال. و بعد منو بردن، بعد از اینکه دکتر منو دید سواری ماشین دیگری کردن و بردن داخل سلول انفرادی، سلول شماره 73. رسیدم داخل، 3 پتو بهم دادن، من بودم و 3 تا پتو و یک اتاقی که تقریبا 2 متر در 2 متر بود. چشم‌بندامو برداشتم و به خودم گفتم خب بالاخره روزش رسید. مستقیم رفتی انفرادی؟ مستقیم رفتم انفرادی و با خوشخیالی هم رفتم انفرادی. بازجویی نشدی اونجا اصلا؟ یعنی مستقیم لباس عوض دکتر صاف انفرادی؟ بازجویی شب اول شروع شد. شب اول همون کسی که توی خونمون گفت منتظر این لحظه بودم، ایشون بازجویی من در اومد و من هیچ صحبت نکردم با ایشون. در واقع من 18 روز حرف نزدم. چی پرسید که صحبت نکردی؟ مسئله چی بود؟ کاغذ میذاش که چی شد که مسیحی شدی. اولین سوال این دی. اول که واسه چی شد برگشتی؟ گفتم اینجوری. کاغذ که چی شد که مسیحی شدی؟ گفتم من چیز ندارم بگم. هر چی ایشون نوشت من گفتم من هیچ صحبتی برای گفتن ندارم. چرا به این سوالا پاسخ ندادی؟ قسم یعنی احساس مبارزه داشتی؟ بله احساس یا می‌کردم اینکه که خب چون این سوال که چی شد مسیحی شدی احساس این می‌کردم پاسخ که داره. من با این آدم هیچ کاری ندارم. اتفاق خودش هم گفتش که نگران نباش، اگه به خاطر اونیه که تو خونه اتفاق افتاد اینجا اون اتفاق نمیفته. گفتم من نگران چیزی نیستم، اینجا بدترش میفته. گفتم که من حرفی ندارم با شما، کاری نکردم که بخوام. به هر حال رفتم داخل سلولم و ایشون 7-8 روز نیومد و خیلی سخت گذشت. دوباره از 7-8 روز نیومد. 7-8 روز نیومد. بعد از 7-8 روز بیرون نرفتی؟ نه تو سلولی، دستشویی هم همونجاست. نور داشتی؟ نور طبیعی؟ بدی انفرادی اینه که شب و روز یک لامپ بالا سرت روشنه. نور طبیعی نداشتی؟ نه نور طبیعی یعنی نداشتی. بسته بود کاملا. و شما تو این 7-8 روزی که این بازجو اومد باهات صحبت کرد و صحبت نکردی رفت بیرون، تو این 7-8 روز هیچ کس رو ندیدی؟ یک بار رفتم، فرداش رفتم بیرون برای تفهیم اتهام، رفتیم به دادسرا. اونجا نور طبیعی رو از زیر چشم‌بند می‌دیدیم ولی دماما با چشم‌بند بودیم. اتهام چی بود؟ چندین اتهام بود. فعالیت تبلیغ علیه نظام، توهین به مقدسات، نمیدونم اجتماع و تبانی به ضد امر، 1000 تا چیز بودش. این حرفا من گفتم اصلا ما هیچ چیز سیاسی نداشتیم، هیچ فعالیتی نداشتیم، ما مسیحی هستیم و این کلیساها هم بوده، اینا هم بوده ولی هیچ قصد و سوئی نداشتیم به هر حال. و بعد برگشتم به سلولم و 6 روز 7 روز دیگه بودی و بعد تا دوباره این بازجو. و 6 روز 7 روز کاملا تو سلول. ساعت داری تو سلول؟ نمیدونی که روز تمام خواهد شد، ولی چون اذان میگن 3 بار میفهمی که از اذان زمان صبح میفهمی که الان صبحه یا میفهمی که شبه. چون که یک پنجره کوچیکی اون بالای سلول هست که اونو با فنس پوشوندن. پنجره رو به کجا بازه؟ پنجره رو به اینور حیات زندانه. بند 240 که بودم. خب پس نور طبیعی داشتی تو روز؟ نه دیگه، چون اونو با فنس پوشوندن. با فنس. اونو با فنس پوشوندن ولی سوراخ‌های خیلی کوچیکی روی اون فنس هست که از اون گاهی آفتاب از یه ساعتی میخوره به فنسا، میفهمی که روزه. بله علاوه بر اون که خب به هر حال صدای اذان و این داستانا هم هست و خب صبحونه میارن برات. صبحونه میارن، ناهار میارن، شام میارن، این حرفا. و یادمه که بعد از 6-7 روز اومد نگهبان گفت چشم‌بندتو بزن بیا بیرون. اومدم بیرون، همین از در سلولم پیچیدم بیرون، یه نفر دستمو گرفت، از کفشاش شناختم که همون بازجومه. همیشه با چشم‌بند میآوردن بیرون؟ فقط شما همیشه چشم‌بند داری، شما نباید بدونی، حتی توالت یا حمام اگر میری با چشم‌بند میری، وقتی میری داخل برمی‌داری. شما نباید فشار، شما نباید بدونی کجا هستی، شما نباید بدونی چی اطرافته. حالا خواهم گفت که من چند روز چشم‌بند داشتم و بعد آورد تا پیچیدم، ایشون دست منو گرفت گفت خب آقا فرشید فکراتو کردی؟ گفتم راجب چی؟ گفت راجب چی؟ 7 روز تو این اتاقی فکر نکردی راجب چیزی؟ گفتم چرا، ولی نمیدونم راجب چی دقیقاً باید فکر میکردم. گفت نه مثل این که هنوز یخ آب نشده. منو برگردون تو سلول.
خواستم بهش بگم جون مادرت بذار بیا بغلت تو اتاق بازجویی با هم یه چایی بخوریم، اقلا از توی اتاق بیا بیرون برسانتون. 8 روز بعد روز 15 بازجوی جدید اومد. 8 روز دوباره بیرون نمیاد. هواخوری چی؟ هواخوری بردش یکی دو، ولی وقتی صحبت از هواخوری میکنیم بعد بدونیم که توی این دفعه دوم 8 روز برد. با چشم‌بند میای پله‌های آهنی میای پایین، یک کوریدوریه شاید به عرض 4 متر، این ور دیوار بلند 20 متری بالای سیم خاردار و این ورم ساختمونیه که تو میدونی توی یکی از این سلول ها هستی. یعنی یک ویژنی از بیرون به درون جایی که هستی دیگه. بله، و پر از فضله کبوتره اونجا و تو با فضله کبوترهایی که اونجا هست میتونی روی اینا مثلا 20 قدم راه بری 20 قدم بیای. این اسمش هواخوریه، یعنی جاییه که از اونجا هوا میاد ولی واقعا هواخوری نیست. چرا بردش؟ شاید یک دو باری بردش منو برای هواخوری و بعد روز 15 اومد بازجوی جدید اومد. بازجوی جدید دیگه اون آدم نبود دیگه. معمولا اتفاق میفته وقتی که بازجوی زورش نمیرسه یه بازجوی دیگه میاد و این بازجو خیلی نایس بود، خیلی مؤدب بود، خیلی خوشتیپ بود و ایشون شروع که دیدم که دست‌نوشته های بقیه بچه‌هامون رو چون 30-40 نفر رو دستگیر کردن، دست‌نوشته های اونها رو گذاشت جلوی من، گفت ببین همه اعتراف کردن، همه گفتن داستان اصلی تو هستی و تو همه اعتراف کردن. بله. ببینم کسی هست تو اون شبکه لو نرفته باشه؟ نه فکر میکنم همه رو از کسانی که مسئولین کلیساها بودن حداقل، ولی کسانی که اعضای کلیسای ما بودن نه. و ما هم از تو چیز زیادی نمیخوایم، این همه کارهایی که شما کردین دیگه. یادمه که گفت من که نمیگم تو قتل بروسلی رو گردن بگیر، این همین که اینا کارهایی بوده که شما کردین دیگه. گفتم بله ما کردیم، فقط بحث ما سر اینه که شما میگید به این خاطر این کارو کردید برای این براندازی. ما اصلا توی این فازا نبودیم، اصلا کاری به این داستانا نداشتیم. گفت به هر حال ببین من نمیدونم، خلاصه گفت من فقط ازت میخوام که همین کارهایی که کردین رو همینا رو بپذیری. منم بهش گفتم آقای فلانی میدونید مثل چی میمونه؟ مثل این میمونه که شما یه جام زهر سم گذاشتی جلوی من میگی اینو بخور، من بخورم میمیرم دیگه. من ترجیح میدم شما این رو به من بزنی که بگم اقلن شرافتمندانه مردم. یادمه که زروشونم گفت مسئول تزریقاتمون نیومده برو سلولت. رفتم سلولم و 3 روز بعد دوباره ایشون اومد دیگه. اون بازجوی اولو ندیدین کلا؟ نه دیگه ندیدم. ایشون اومد و دوباره صحبت کردیم و دوباره اعترافات افراد دیگه و مسائل دیگه و دیگه من تصمیم گرفتم که خب اوکی دیگه منم می‌نویسم. و اون دفعه برای اولین بار اجازه داد که زنگ بزنم به خانواده‌ام. با دخترم شاید یه 30 ثانیه صحبت کردم، با همسرم هم 1 دقیقه صحبت کردم و دیگه اینجوری داستان شروع شده. اونجا بودم ولی من کلا آدم خوش خیالی در انفرادی بودم، برای اینکه یادم اون موقع تازه سریال فرار از زندان دیده بودم و یاد گرفته بودم از اونجا که تا هر یه روز که میگذشت یه خطی میذاشتم اونجا. و من یادمه که تو اتاق که هیچ چی شما نداری، یعنی حتی نه کاغذ حق داری داشته باشی، نه قلم، نه کتاب. چی کار میکردی اون تو؟ جالبه که تراپیست منم از من همین رو پرسید وقتی اومدم بیرون. خب اولا که من 3 قدمانی میتونستم راه برم تو قطر سلولم و 3 قدمانی برگردم و هزار بار این راهو من رفتم و اومدم. دعا میکردم، فکر میکردم و یک چیزی که هنوزم نمیدونم از کجا این بر من آمد، چون میگم من فکر میکردم 10 روز اونجا باشم. 10 تا خط که گذاشتم فکر کنم 10 روز، بعد 10 تا خط دیگه کشیدم 20 تا. گفتم من کاری نکردم که اینو من انقدر نگه دارن. گفتم دیگه حتما سر 1 ماه منو ول میکنن. 30 تا گذشت خبری نشد. 30 تا خط کشیدم. گفتم ببین این عدد 40 عدد خاصیه. مثلا تو کتاب مقدس مزمور 40 موسی در 40 ساله، کلا 40 خیلی خاصه، حتما سر 40. 361 روز من رو اتاقای مختلف سپری کردم و چی کار همش میکردم؟ انفرادی و سویت ها 2 برابر انفرادیه، 4 متر در 4 متر، انفرادی 2 متر در 2 متره. 4 ماه و نیمشو کاملا در سلول انفرادی بودم، 2 ماه و نیمشو در انفرادی تنها بودم، 2 ماهشو در سلول انفرادی بودم و اونم خودش داستانهای خیلی بدی داره که با 1 نفر دیگه تو انفرادی بودم. مثلا من با 1 نفر از القاعده توی سلول انفرادی تو انفرادی با 1 نفر دیگه اسمش انفرادی نیست که. ولی فضاش همونه دیگه، 2 متر در 2 متره. تو 2 متر در 2 متر 2 نفر بودی؟ 2 نفر.
با یه نفر از القاعده. بله. و خیلی اونجا حالا توضیح میدم چون اون شب بدترین شب زندان من بود. بذار میرسیم به اون نقطهش. عجیب. شما نوشتی، پذیرفتی کارهایی که کردی رو و دوباره برگشتی تو سلوله؟ بله برگشتم تو سلولم تا اینکه بازجویی من تموم شد. بازجویی من تموم شد 2 ماه 3 ماه طول کشید. بازجویی من تموم شد. بازجو اومد گفتش که وثیقت میکنیم و اینجا میرسیم به اون شب و داستان اون آدم از القاعده. گفت یعنی وثیقه بیارن بری بیرون؟ آره وثیقه میارن چون که همکاری کردی، نوشتی، چون من گفته بود که بنویسی اینا رو، وثیقت میکنیم بری تا روز دادگاهت و منم خب دوست داشتم زودتر بیام بیرون. به هر حال آوردن و دوباره بردن بازپرسی و بازپرس وثیقه‌ام کرد و 200 میلیون تومان. این که دارم میگم مال اسفند 1389. پدرم هم آورد وثیقه رو گذاشت. روز 18 اسفند 1389 گفتن که بیا زنگ بزن به خانوادت که بیان امروز میری. و من خوش خیال ساده، حالا با پای پیاده به قول سیاوش قمیشی اومدم. من آوردن از سلولم بیرون، پتوامو انداختم، دوباره آوردن همون اتاقی که روز اول لباسامو در آورده بودن، لباسامو تنم کردن و فقط دیگه چشم بند داشتم. من بودم، دوست عزیزم که اونم از کسایی بود که ما با هم به زندان افتادیم، متیو، و 2 برادر بودن و آقای کوروش زعیم که ایشون هم مال جبهه ملی بود. ما 5 نفر در حال آزاد شدن از بند 209 اوین بودیم. ون اومد، 4 نفر دیگه رفتن بالا. من آخرین نفری بودم که اومدم از پله ون برم بالا. یه نفر گفتش که آقا ببخشید فرشید کیه؟ گفتم منم. گفت یه دقیقه بیاین چند تا سوال داریم. چشم‌بند داشتم ولی لباسای خودم، ساعتم دستم بود، همه لباسام. رفتیم دوباره توی 209، دوباره تو اتاق بازجویی و آدمای جدید و نگاه کردم ساعتم 2:03 بود. یه نفر اومد نوشتش این روز اول چی شد که مسیحی شدی؟ گفتم آقا من 3 ماه بازجویی پس دادم اینجا، من جواب نمیدم اینا رو. من نوشتم، گفت نه کار اطلاعاتی لازم دوباره. 7 ساعت من روی اون صندلی بودم تا ساعت 10 شب و منی که فکر میکردم که اون روز میرم بیرون 4 سال و 9 ماه بعد اومدم بیرون. خب با چه توجیهی؟ مگه وثیقه نکرده بود قاضی؟ اولا که همین نمایش بوده. آن برای فشار بوده. برای فشار بوده. بعد ساعت 10 شب بود چون ساعت داشتم میدیدم. از 1:03 تا 10 من روی اون صندلی بودم. و بعد بازجوی دیگه آخرش یه سوال مینوشت، دوباره رفت 2 ساعت بعد میومد، 1 ساعت بعد میومد و بعد یه نگهبان اومد گفتش که بیا بعد لباسات دراری برگردی سلولت. من از روی صندلی که بلند شدم نشستم رو زمین. احساس کردم که از زانو به پایین ندارم که دوباره برگردم، دوباره برم تو انفرادی. اومدم دوباره اینا زیر بغل منو گرفتن، بلندم کردن، آوردن لباسامو کندن، دوباره لباسام که هی میگم آقا من وثیقه شدم. گفت اونم درستش میکنیم. عین جمله‌شی بود، اونم درستش میکنیم. منو آورد، یه کاغذ گذاشت جلوم که به دلیل پیدا شدن شواهد جدید در پرونده وثیقه نامبرده از 200 میلیون به 220 میلیون افزایش پیدا کرد. حالا ارزش خونه پدر من بود 214 میلیون 500 طبق اون چیزی که کارشناس گفت. گفتم اوکی من 5 میلیون 500 میریزم برم بیرون تو روز. گفت نه دیگه اونو فراموش کن. و منو آوردن در حالی که خیلی توی شرایط روحی بدی بودم به بدترین بند 209، بند 11. 209 11 تا بند داره. بند 11 از این لحاظ بده که روی موتورخونه است و شما حتی در زمستان هم اونجا بسیار گرمه و همه چیش هم تو خودش، یعنی حتی برای هواخوری هم، یعنی من در 13 روزی که تو اون سلول بودم هواخوری هم نرفتم. 13 روز از اون اتاق بیرون. بعد هم که در انفرادی باز کردن انتظار داشتم انفرادی کسی توش نباشه دیگه، اسمش انفرادیه. دیدم که یک موجودی شبیه ماموت ریش بلند وایساده و یک نوری هم رو سرش تابیده. حالا من 3 تا پتو چشم‌بندمو دادم بالا ببینم چرا آدم این توه و هنوز نگهبان پشت در من نبسته به من با یک لهجه عربی گفتش که دینی شما چی است؟ منم گفتم که من مسیحی هستم. گفت ها نصارا. گفتم بله نصارا، تو قرآن میگه نصارا. به حال من اومدم و چون حالم هم خوب نبود دچار توهم شده بودم، چون فهمیدم ایشون مال القاعده است و میرفته به عنوان جهادگر با اسلحه و اینا از مرز ایران میرفته، عراقی بود اصالتا، برای کشتن آمریکایی و افغانستان و در این وسط دستگیر شده بود و اونم خودش یه سال اینطورا بود تو انفرادی بود. و حالا منو گذاشتن پیش ایشون، بعدن هم پیغام فرستادن که فرستادیم اونجا که حالش جا بیاد و من دوچار توهم شده بودم که این منو میکشه.
خیلی شکننده شده بودم. حالا بعد قبلش هم چون به دروغ بهم گفتن که پدرت قبل از اینکه بفرستنم به سلول تو اون 7 ساعت که بزنم بر بازجوی برگشت گفتش که کار خوبی کردی این بلا رو سر پدرت آوردی. گفتم کدوم بلا؟ گفت تو که میدونستی که اون بیماری قلبی داره چرا این کار کردی؟ فکر کردم پدرم مرده. گفتم که پدرم زنده است. گفت من نمیتونم بگم بهت. گفتم 10 ثانیه میتونم زنگ بزنم فقط بگید که زنده است یا مرده. گفتش که من نمیتونم بهت بگم. برای همین اینم منو به هم ریخته بود که فکر میکردم که بابا فوت کرده و تو اون وضع منو آوردن. منم فکر کردم که اینا من انداختن چون اونجا جایی که صدا به صدا نمیرسه. اتفاقا 2 تا آمریکایی هم 2 تا سلول بغل‌تر ما بودن 111 من 113 بودم جاش و شین و نمیخوابیدم. شب صبح ترس اون سعی میکردم بیدار بمونم که این من نکشه ولی خب باز مغلوب خواب و ایشون بالا سر من دائما قرآن میخوند و از این چیزهای عربی و اینا و به هر حال 2 هفته اونجا بودم و اونم خیلی رفت و بعد از 2 هفته که اجازه دادن ملاقات کنم با خانم که پدرم صحیح سالمه. گفتم بابا خوبی؟ گفت آره. چطور مگه؟ گفتم چیزی نشده؟ گفت نه. گفتم بیمارستان فلان؟ گفت نه. گفتم به من اینجوری گفتم. گفتم بابا من خوبه. به هر حال اینم بخشی از پلن بود و من دیگه اینطوری شد که 361 روز رو در انفرادی گذروندم. این که چطور گذروندم چیزی که به تراپیستم گفتم و شاید برای خودم خیلی جذابه و عجیبه. من یه بازی رو شروع کردم برای اینکه من یکم آدم بیش فعالی هستم و اینکه حالا توی یک سلول هستم و هیچ کاری برای انجام دادن ندارم. تو کل این 361 روز ورق و کاغذ و خودکار و اینا هیچی؟ کتاب اینا؟ بعضی موقع ها بعد از چند ماه مثلا مجله های آسیای تاریخ گذشته مثلا گاهی میدادن که بخونیم ولی کاغذ و خودکار برای نوشتن نه. اگر تو میتونستی از بازجوی خودکاری بدزدی اون وقت میشد. 1-2 بار تونستم مثلا یه خودکاری بردارم بیارم و بعد یه چیز رو دیوار بنویسم که بعد خودم ببینمش. یادمه که توی سلوس 94 اون تیکه از شعر قدغن شهریار قنبری رو نوشته بودم در این غربت خانگی بگو هرچی باید بگی، غزل بگو به سادگی، بگو زنده باد زندگی. و یا قسمت‌هایی از کلام خدا رو از انجیل رو روی دیوارا نوشته بودم. به هر حال من یه بازی رو شروع کردم برای اینکه شاید دیوانه نشم. من شروع کردم به یاد بیارم که اولین خاطره زندگی من چیه. و خیلی هم کار سختیه این. و خیلی کار سختیه. و مثلا انگار میرفتم یه چیزی یادم میاد تو 5 سالگی، بعد به خودم گفتم نه قبل از اینم بود، قبل از این یه چیزی بود. این یه آدمی که نشسته بالا سر مغزش داره لایه لایه مغزش رو میره پایین که انگاری کتابی رو شروع به خوندن کنه، کتاب خیالی که کتاب خودت. و یادم افتاد به اولین جایی که رسیدم 3 سالگیم بود. جالب که خاطره تلخم بود، انگار که چیزای تلخ جای عمیق‌تری از جان ما میشینه. که من خونه پدر بزرگم اینا تو خیابون تهران نو از روی پشتی افتادم و آرنج دست چپم شکست و یه آقایی رو آوردن از همسایگی به نام آقای رضایی. ایشون دست منو به من گفتش که عمو جون اونور نگاه کن. اونور که نگاه کردم دست منو چرخون جا انداخت. داد من به آسمان بلند شد و ایشون یه معجونی درست کرد، زد رو دست منو بست و انداخت کردن. این نقطه شروع انگار خواندن کتاب زندگی خودم بود. بعد اومدم 4 سالگی، 5 سالگی، کلاس اول. مثلا کلاس اول گفتم من از اسم و فامیل همکلاسیای کلاس اولم کیا رو یادمه، صورت کدوما رو یادمه و اینکه اینا تو کلاس کجا میشستن. دفتر مشقم اولین چیزی که نوشتم تو دفتر مشقم چی بود. و همینطور اومدم تا سنای بالاتر و هر روز شب که میخوابیدم میگفتم مثلا خب دیشب کجا تموم کردم، دوباره فردا سعی میکردم همون نقطه رو پیدا کنم. بعد از این مدت سعی کردم که این خاطرات رو کاتگورایز کنم، مثلا تمام خاطراتی که با دختر عمم و پسر عمم داشتم هر چی راجع، و اینطور سعی میکردم ذهنمو درگیر ماجرا نگه دارم تا اینکه بالاخره بعد از 361 روز من رو فرستادن به زندان 350 که بند عمومی بود و برای من کم از آزادی نداشت. چند روز با اون آدم از القاعده توی انفرادی؟ 2 هفته باهاش توی اتاق بودی. ارتباطتون با هم چجوری بود؟ بعد از اون شب که ترسیدی از فرداش اوکی بود؟ یعنی برات بهتر بود که یه نفر اونجا باشه؟ بعد از نه
بارها نگهبان رو خواستم، گفتم اینجا سلول انفرادیه، چرا؟ یا من رو از اینجا ببری. چی داشت آزارت میده؟ وجود ایشون اولا که میدونی حتی اذانی که اونا میگفتن اولا دوباره خودش بلند میشد اذان میگفت بالا سر من، دائما بلند قرآن میخون. خاطرم هست من سعی کردم بخونم اون شعر رضا، اصلا گذاشته بودن اونجا برای همین دیگه. آره ولی من شروع کردم به خوندن یه ترانه از رضا صادقی رو شروع کردم به خوندن، همون قسمت اولش گفتم یهو گفت این کفر است، این را نخوان. گفتم بیا هر چی، خلاصه بالاخره بعد از 2 هفته من فرستادن یه سلول دیگری. تا 361 روز. فرآیند محاکمه چطور پیش رفت؟ کی اصلا شروع شد؟ من 14 ماه بلا تکلیف بودم. اتفاقا این خودش خیلی جالبه. اینطور بود که بعد از 361 روز شب یلدا برای من خیلی خواسته، شاید از نوروزم به نوعی خواستره، در حالی که انتظارش نداشتم. ولی روز قبلش 2 روز قبلش من داد و فریاد کردم اونجا تو سلولم و خواستم گفتم آقا این چه وضعیه؟ من رو 8 ماهه که بازجویی من تموم شده، من توی اتاق نگه داشتم. گفت من فریاد اومدن اینا، معاون 209 اومد، گفتم آقا یا منو اعدامم کنید، بفرستید دادگاه حکم بدین اعدامم کنید، یا منو بفرستید زندان. من میگم آقا من برای چی تو اینجا هستم؟ به هر حال بعد از 2 روز بعدش منو فرستادن شب یلدا سال 1390 منو فرستادن به بند 350. یادم وقتی که از 209 اومدم بیرون و لباسامو دوباره تنم کردن بعد از اون در واقع آزادی نمادین و چاخان، وقتی که منو میبرن به سمت زندان من اینقدر خوشحال بودم، گفتم آخ جون برم میرم زندان. یعنی از اینکه از اون اتاق در اومدم و میرم زندان برام شعفش هنوز تومه، برای اینکه خب آدما رو میدیدم. بعد از 1 سال خودمو تو آینه دیدم، خودمو ندیده بودم. یادمه که تا رسیدم زندان همه جلو آینه بودم، موهام چقدر سفید شده. انفرادی آینه نداشت؟ نه آینه نداری شما اونجا که ما مثلا اگه یه موقع یه ماشعری دلستری چیزی میدادن اون رو تمامیشو زرورقشو میکندیم با خمیر دندون میچسبوندم به دیوار سلول و اون پشت آلومینیومیشو به عنوان آینه استفاده میکردم. یا اگه میبردش هواخوری، اگه روز قبلش بارون اومده بود میرفتم توی تصویری که از آب هست خودمو ببینم که چه شکلی شدم. حالا میتونستم جای تاریک بخوابم تو زندان، با آدما باشم، کتاب، هواخوری از صبح در باز میشد، من سری میدویدم تو حیاط زندان که هوای آزاد تنفس کنم، آفتاب رو ببینم. 1 سال آفتاب رو ندیده بودم، آفتاب رو ببینم. از پنجره اتاقمون ماه پیدا بود، ماه رو ببینم. تو انفرادی شکستی؟ تو انفرادی نمیگم شکستم. 2 جا، یکی اون جایی که منو آوردن برگردوندن، آره احساس کردم شکستم. اون جایی که خیلی کار عجیبی بوده آره اون خیلی شکنجه بدی بود، چون من منتظر آزادی و خونه، حتی غذا آوردم برام تو موقع بازجویی، گفتم نه دیگه من شام میرم خونه و خانواده‌ام تا 1 نصف شب دم در زندان منتظر من بودن. هر کسی میومد بیرون میپرسیدن که ماجرا تا اینجا رفته بود جلو که اونا هم اومده بودن. اصلا به من گفتن زنگ بزن بگو بیان. شواهد گفتی بازجو من گفت شواهد جدیدی پیدا شده تو پرونده و فلان. شواهد جدید چی بود؟ هیچ وقت ما نفهمیدیم شواهد جدید چی. راجع به شکستن صحبت می‌کرد یه بار اونجا و یه جا هم وقتی که مثلا 7-8 ماه بود توی اونجا بودم احساس کردم که شاید من از اینجا بیرون نمیرم. برای همین نگهبان رو صدا کردم، گفتم یه کاغذ به من بدین با یه خودکار. گفت برای چی؟ گفتم میخوام که بنویسم، میخوام وصیت‌نامه‌ام بنویسم بدیم به وکیلم و اونام دادن به وکیلم و من نوشتم که چه میدونم منو کجا به خاک بسپارین، چه چیزی بنویسید روی سنگم. هیچ وقت تصور نمی‌کردم منی که اینقدر پر از زندگیم توی 31 سالگی از دیدن فردا ناامید بشم و لازم باشه که بنویسم در مورد اینکه منو کجا به خاک بسپارین و چی بنویسین. به خودکشی فکر کردی؟ اصلا من هیچ وقت به خودکشی فکر نکردم واقعیت، به خاطر اینکه همیشه به این باور بودم که جان درسته که به من داده شده ولی من صاحب اختیارش نیستم. نه ولی فکر کردم که اینا یا من اعدام میکنن یا اینکه مثلا از اینجا نمیام بیرون و گفتم که چه چیزی بنویسن روی سنگ قبرم و چیز اندکی هم اگر مونده هنوز بین فرزندانم تقسیم بشه. گفتی من 15 روز نتونستم با خانوادم صحبت کنم، درسته؟ بعد 15 روز تونستم یه تماس بگیرم. من که 209 15 روز یه بار، نه تماس که نمیتونید، 15 روز یه بار ملاقاتش.
اما از پشت شیشه هر 15 روز یه بار. یعنی اون موقع که آوردن منو برای اون آزادی نمادین دیگه 15 روز بعدش اومدن اونا، موقع ملاقات بود که تونستیم ببینیم همو و خبر یعنی اون بگیم. 7 روز و 8 روز گذشته بود. شما میخوام بدونم که اولین صحبتی که با فردی به غیر از بازجو یا زندانبان یا بقیه 18 روز کردی بعد بود با همسرم و با دخترم 2 تا 30 ثانیه 2 تا دقیقه. حضوری؟ نه حضوری که چند ماه بعد. نه این پای تلفن بود؟ پای تلفن. چی گفتی؟ چطوری؟ من حالم خوبه، نگران من نباشی. خبر داشت دخترت کجایی؟ نه متاسفانه به دخترم نگفت، تا ماها به دخترم نگفته بودن، تا 1 سال نزدیک 1 سال بهش نگفته بودن. فکر میکرد که من آمریکا. خب بعد 361 روز سر از 350 اوین در آوردم، پر از خوشحالی وارد که شدم. بعضی منو میشناختن، منم بعضی اسامی رو میشناختم. کاملا فضای متفاوتی بود. 200 نفر آدم بودن در 2 طبقه در 9 تا اتاق زندگی میکردن. از این 200 نفر شاید 30-40 نفر پی اچ دی داشتن، یه افراد بسیار تحصیل کرده بودن. چه غم انگیز. به به چه دلایلی؟ اونجا بند سیاسی بود. تمام کسایی که به خاطر موضوعات سیاسی یا عقیدتی، مثلا ما درویش گنابادی رو داشتیم، دوستان بهایی رو داشتیم و اینا، و کسایی که مال جنبش سبز بودن یا نهضت آزادی، جبهه ملی و اینها، در واقع کسانی که تو بند سیاسی بودی پس. بله. و اونجا خیلی تجربه جالبی بود. من 2 سال و نیم اونجا بودم. دوران طلایی زندان من بوده به نظر خودم. مسئول کتابخونه بودم، بخشی از یک کتاب رو ترجمه کردم. برای اینکه زندان رو برای خودمون سهل کنیم، جمعه ها یک برنامه به نام گلگشت رو شروع کردیم. حتی از قبل از من شروع شده بود توسط 1-2 تا دیگه از دوستان مثل دکتر آرش علایی و اینا، ولی من شدم مجری این برنامه گلگشت. داستان گلگشت این بود که چون جمعه ها غروب معمولا دلگیری بود، دور هم جمع می‌شدیم، هر کی صدای خوبی داشت، حافظ خوانی داشتیم، اجرای موسیقی به زبان اسپانیولی، داستان‌های مختلف داشتیم و یک شب یلدای جشن گرفتیم و از روی شاهنامه داستان رستم و تهمینه رو در واقع، و من نقش تهمینه بودم با افتخار. اونم خودش داستان خیلی جالبیه، چون بعدش که رفتیم هفته بعد میرفتیم ملاقات. خطرناکه تو زندان چرا تهمینه انتخابت کرده بود. جالبه آقای دکتر دادخاک که در واقع این تماما از روی شاهنامه بود، ولی خب ایشون شخص ادیبی بود، خیلی با مزه است. ایشون اتاق 9 بود، من اتاق 4 بودم، اصفهانی، خیلی لهجه شیرینی هم داشت. من رفتم نه اتاق 9 چیکار کنم، آقای دادخواه اومد گفت آقای فتی من یه چیزی میخوام به شما بگم، اینا نمیذارن من بگم. بقیه اتاق بهش گفتن نگو اینو بده. گفتم نه خواهش میکنم بفرمایید. گفت من میخوام برای شب یلدا رستم و تهمینه رو داشته باشیم، هر چی تو این بند میگردم مناسب تر از شما برای تهمینه نمیبینم. و گفتم که باعث افتخاره من از فردوسی بزرگ ما یه چیزی اجرا کنیم و ما شدیم در نقش تهمینه. و چه تئاتری تماما از شاهنامه. یادمه که افسر نگهبان وقت اون شب به من گفت فرشید فکر نمی کنم شب یلدایی که شما اینجا جشن گرفته باشین هیچ جای ایران کسی به این مفصلی و به این غنا جشن گرفته باشه. برای همین ما سعی کردیم اونجا در یه سبک زندگی خودمون داشته باشیم. اینو بگم به فیوز مربوطه. از نظر من 350 یک تمرین کوچکی برای ایران آینده بود. چرا؟ به خاطر اینکه همین من مسیحی اونجا، اون باهایی اونجا، خیلی چیزهای خوب داشتیم، ولی بعضی دوستان حتی ما رو در اونجا هم تاب نمی آوردن و این نشون میده اقلیت‌های مذهبی رو. بله. یعنی ورای نگاه سیاسی و اجتماعی خودشون در زندان بودن، خودشون خواستار تغییر بودن، سلسله مراتب اونجا هم بود و ما رو مثلا باهایی‌ها رو کاری کردن که از اونجا برن. و بعد وقتی من شدم مسئول کتابخونه، پیغام فرستادن از طریق 1-2 تاشون که مگه باهایی‌ها نفرستادن، حالا یه مسیحی شده مسئول کتابخونه. به نظر من ما این آزمون رو باختیم. من همیشه اینو میگم، یعنی خیلی یارم ناراحت میکنم وقتی اینو میگم که وضعیت حاکمیت توی کشور، نه فقط تو کشور ما، همه جا نمیتواند برآیند عموم جامعه نباشد. بله. اگر برآیند عموم جامعه نباشد به کانفلیکت برخورد میکند. بنابراین ما اول باید رو خودمون کار بکنیم، یعنی از لحاظ فرهنگی یه مقداری خودمون
تفکراتمون رو تعدیل بکنیم، یه ذره خودمون نرمال بشیم واقعا. مسلما این از ما شروع میشه. من گفته گاندی رو خیلی دوست دارم که میگه که ما خودمون تغییری بشیم که اون رو در دنیا جستجو میکنیم. ما خودمون باید بشیم. اگه من نتونم تاب بیارم، دوست آتئیستمو، اگه من نتونم اون کسی که اصلا هر شکلی از تاب بیارم، چطوری جامعه ما قراره که در این زندگی بکنه؟ مثلا یکی از دوستان ما رو اعدام کرده بودن، مال یک باوری تفکری بود که منم به شدت به ضد اون تفکرم، مال سازمان مجاهدین بود و منم هیچ قرابتی ندارم باشون، ولی این دوست ما بود و اون رو اعدام کرده بودن و یه نفر یک نقاشی پورتری از ایشون کشیده بود و من این رو در کتابخونه گذاشته بودم به یاد این مرد که ما با هم خوراک خوردیم، هرچند که از نظر فکری کاملا با هم متفاوت. و اومدن این دوستان ما که اینو بردار از اینجا، این عکس ایشونو بردار از اینجا. گفتم من بر نمیدارم. درسته منم با یادم با تفکرات شما، ولی یک انسان بوده که کشته شده و نباید کشته میشد به نظر من. به هر حال ما اون آزمون رو خوب رد نکردیم. امیدوارم الان این که دارم میگم مال سال 2012 چون بعد نمیدونم چه اتفاقی افتاد که یوکو منو پرتاب کردن به یک جای دیگری که به رجای شهر که کاملا یک فضای متفاوتیه. اینجا فضاش متفاوته ولی صبر کن. هنوز دادگاه نرفتی؟ نرفتم. نه 14 چرا؟ وقتی رسیدم 305 بعد از 14 ماه رفتم دادگاه. خب اون چی شد؟ بله رفتم دادگاه پیش آقای صلواتی شعبه 15. خب الان اینجا نشستی پس خودش جاشو پیش واقعا با معجزه است که من اینجا نشستم. و ایشون هم اونجا احتمال پیدا کردن آب تو مریخ کمتر از این بود که ایشون خیلی مایل بود منو اعدام کنه. ایشون در جلسه دادگاه اولا که گفتش که میخوای نظر 4 تا مرجع تقلید رو بگیرم بکشمت بالا، چون که میدونید در قانون مجاز اسلامی چیزی به عنوان ارتداد وجود نداره. عموم مردم فکر میکنن کسی اگر که از دین اسلام خارج بشه و باور داشته باشه مرتده و میکشنش. اصلا اینطور نیست. یعنی قانون گذار قانون براش تعریف نکرده که این کارو تو قانون مجاز اسلامی نیست. اگر بخواد این کارو بکنه بعد از دادگاه انقلاب در بیاد بره دادگاه کیفری و بعد 4 تا مرجع تقلید فتوا بدن و نظر بدن که بله ایشون مرتد باید اعدام بشه. ولی به هر حال چون این نبودش گفتش که میخوای برم بگیرم. آره من چیزی نگفتم و بعد چی کرد و اینا و من همچنان اونجا گفتم که مسیحی هستم. برخورد تحقیرآمیز بود. خیلی برخورد خیلی با عصبانیت بود و بعدش که اومدم برگشتم به اتاقم در 350 و 2 ماه بعد برای ابلاغ حکم رفتم. بعد از 14 ماه در واقع بعد از اینه که تکلیف من مشخص شد 6 سال به من دادن. توی دادگاه میخوام این که صحنه رو به یاد بیاریم هممون. توی دادگاه حکم هم میتونست 5 سال دادن اجتماع تبانی به ضد امنیت کشور به قصد براندازی و 1 سال هم دادن تبلیغ علیه نظام از طریق تبلیغ مسیحیت، مجموعاً 5 سال 1 6 سال. ولی این میتونست 2 سال و 3 ماه باشه، یعنی حد اقلش میشد 2 سال و 3 ماه، حد اکثرش میشد 6 سال. و من مقابل میز آقای صلواتی ایستادم. بازجوی اولم توی دادگاهه، همون آقایی که من باش صحبت نکردم 18 روز. بله ایشون هم توی دادگاهه. بازجو در دادگاه چیکار میکنه من نمیدونم. و ایشون هم صحبتی هم با ایشون نکرده بودین که. خب ولی ایشون اونجا بود کنار دست آقای صلواتی ایستاده بود و من آقای صلواتی 7 صفحه حکم من بود نذاش حکممو بخونم. گفت بیا صفحه آخر امضا کن 6 سال بهت دادم. گفتم بخونم بابت چی بهم دادین؟ گفت نمیتونی بخونی. یعنی تصور بکنید که شما رو به یک چیزی محکوم میکنن شما حق نداری بخونی که چرا. بعد گفتم که دیدم که 6 ساله میدونستم که حداقلش 2 سال و 3 ماه. گفتم آقای صلواتی اشدشو دادین؟ عصبانی شد زد روی پرونده من گفت اشدش این نیست، اشدش اینه که آدمای مثل تو رو باید کشت، من خودم تو خیابون ببینمت میکشمت. قاضی مملکت. و به هر حال من اومدم جالبه به شما اینو بگم وقتی که برگشتم به اتاق 4 در بند 350 دوستانم سریع اومدن سراغم همه که چی شد چند سال. دیدم من خیلی خوشحالم. فکر کردن که مثلا کم داده یا این که تبرئه کرده و اینا. گفتم 6 سال. بعد گفتن خب پس چرا تو خوشحالی؟ چون انتظار داشتم بمیرم ها؟ نه چون من معتقدم 2 نوع رنج تحملش خیلی سخت داره. یکی این که تو دلیل رنج تو ندونی که چرا داری رنج میکشی. من دوچار این نبودم. من از روزی که به مسیح ایمان آوردم میدونستم که رنج هم بخش جدایی ناپذیر زندگیه. دلیل دومش تا کی باید بکشی؟ تا کی باید بکشی. یعنی این
مجهول بودن نقطه پایان در جاده رنج پیمودن اونو خیلی سخت‌تر میکنه. برای همین از روزی که ویژن نداری دیگه کی بله. تموم میشه. تو نمیدونی خط پایان کجاست. دوستان من ناراحت بودن، میگفتم نه خدا رو شکر حداقل الان یک تاریخ، چون اون موقع بود تاریخ دستگیری، وقتی پرینت قضایی می‌بینی تاریخ آزادی 3 تا نقطه بود. نمیدونستم که آزادم، ولی حالا گفتم حداقل اینکه یک تاریخی اونجا هست. و اتفاقا از اونجا به بعد من خیلی تمیزتر و شادتر و رو به راهتر حبس کشیدم. بیشتر ورزش میکردم، بیشتر کتاب میخوندم، بیشتر مینوشتم. من صدها صفحه نوشتم. برای همین این که فهمیدم نقطه پایان کیه خیلی به من کمک کرد. از اون بلا تکلیفی در اومدم و سعی میکردم که زندگی رو به کمال در زندان زندگی کنم، به کمال، با وجود همه محدودیت. مثلا اگه یه عدسیه به درد نخور میدادن، من با ملافه یک سفره کوچکی درست کرده بودم و برای خودم روی زمین سفره رنگینی میچیدم با همون حالا حداقلی و با این دوستانم مسخره میکردم. میگفتن که فرشید اینجا زندانه، اینم عدسیه، تو چلوک آبی البرز نیستی، برگم نمیخوری. میگفتم آره ولی این بخشی از زندگی ماست، پس بهتره که ازش لذت ببریم. لباس خوب میپوشیدم، صورتم رو یه روز در میون اصلاح میکردم. برای همینه که الان وقتی که به این 5 سال نگاه میکنم این یه بخش تاریک زندگی من نیست که من نخوام بهش نگاه کنم اصلا. برخورد فیزیکی هم داشتن با تو زندان؟ متاسفانه بله. 28 فروردین 1393 اومدن برای بازرسی در همین بند 350 اوین و زندانی‌ها رو کردن بیرون. اتاق 1 و اتاق 4 در واقع نیومدن بیرون. 93 92 شاید 93 فکر میکنم، بله فروردین 93. و من توی حیاط بودم به همراه بقیه زندانی‌ها و بعد گارد اومد و اون دو اتاق 1 و 3 که بیرون نمیومدن شروع به زدن کرد و ما از پنجره داشتیم میدیدیم که دارن دوستان ما رو میزنن. عده‌ای از زندانی‌ها هجوم بردن، در هواخوری رو شکستن برن داخل که کمک دوستانشون کنن. من نرفتم، من کنار ایستاده بودم، ولی که دوستان عزیزم اکبر که برادرش هم در 88 کشته بودن و ما با هم سفره بودیم، هم اتاق بودیم. اکبر رفت داخل و بعد از چند ثانیه بعد دیدم اکبر سر تا پا خون تلو خوران از دم در هواخوری نقش بر زمین شد. و شما تصور کنید عده‌ای دارن تلاش میکنن برن داخل، اون ور زد و خورده دارن اینا سعی میکنن بیرون و اکبر اونجا زیر دست و پا، قدش هم بلند، قوی هیکل و تو زندان میدونی که شما کفش نداری، دمپایی داری. من رفتم اکبر رو از زیر بغلش گرفتم، با یه عزیز دیگری با هم اینو میکشیدم که بیارمش. یکی از این گاردا نامردی نکرد، پاشو گذاشت روی شست پای من و شست پای من برگشت روی پام، شکست شست پای من، زد و خوردا تموم شد. اونا رو بردن همه انفرادی. حالا دنده این یکی شکسته، سر اون یکی شکسته، دست و پای یکی دیگه شکسته و منو بردن بهداری زندان، عکس گرفت، گفتش پات شکسته، کار ما نیست، باید بری بیمارستان، لازمه عمل بشه، پیم بذارن، برو سلولت، برو بند صدات میکنیم بریم. من اومدم و متاسفانه همون شب توی اخبار 23 در حالی که منتظر بودیم بریم بیمارستان، اون موقع آقای اسماعیلی نامی که بعدها شد سخنگوی قوه قضاییه، ایشون مسئول سازمان زندان‌های ایران بود، چون خبر اومده بود بیرون که یه همچین اتفاقی در ایشون اومد گفت تمام اینا کذبه، خون از دماغ کسی نرفته. حالا فرض کن پای من شده این و سر اون هنوز شکسته، به خاطر همین اعزامت هم نکردن. چون ایشون اینو گفت اگه کسی چون شما میری دکتر چی شده دیگه، بعد شرح واقعه رو بگی. جالبه که این روز پنجشنبه بود، فرداش جمعه الصلیب بود، روز مصلوب شدن مسیح، و بعد روز یک شنبه که صبح عید قیامه که روزی که ما جشن میگیریم، همون روز منو در حالی که یه چوب زیر بغلم بود و با دستبند به سرباز دیگری بسته شده بودن آوردن سوار مینیبوس کردن که ببرن بیمارستان طالقانی. این یکی از تجربیات عجیب زندگی منه، به خاطر اینکه من وقتی که توی مینیبوس نشسته بودم من در آن واحد درد رو و خوشی رو تجربه میکردم. فکر نمیکردم قبل از اون که درد و خوشی ممکنه با همدیگه توی یک جعبه جا بشن. از طرفی در درد بودم، از طرفی اینقدر خوشحال بودم که الان بیرون رو میبینم و صبح خیلی قشنگ اون خیابون ولنجک رو میدیدم. هم شادیتون بود هم دردتون بود. اسارت در آزادی رو همزمان داشتی تجربه میکردی. بله. چی شد که رفتی رجایی شهر؟ اصلا اونجا چه ارتباطی به خب
مسلماً برای اینکه بشکنن منو، چون من خیلی خوب حبس میکشیدم توی 350. چون وایب رجای شهر میدونم کاملا یه چیز دیگه است. عجیبیه. 4 تا زندانی رو میبرن رجای شهر، توهین ببخشید تجاوز به عنف، آدمربایی، سرقت مسلحانه و قتل. 6000 نفر اون موقع که من رفتم تو رجای شهر بودم، 5-6 هزار نفر که حساب کن 80% این آدما زیر حکم اعدامن و منتظر روز اعدامشون هستن. ما افرادی داشتیم که یک قتل بیرون زندان داشتن و 2 قتل داخل زندان داشتن. چرا؟ چون طرف یکی کشته بود و بعد 5-6 سالی تو حبس بود، میفهمید که قراره مثلا ماه آینده قصاصش کنن، میزد یک بیچاره دیگه ای رو در داخل زندان میکشت برای اینکه چند سال دیگه بیشتر زنده بمونه، چون دوباره بعد بله دادرسی و دادگاه و این حرفا. اصلا من توی حبسم رجای شهر نداشتم. عجیب. خیلی عجیب، خیلی عجیب. من تا هم چیزی نشینده بودم تو. چیز عجیب واقعا، بهش میگن عجایب شهر. نه خب این که یعنی شما به نقطه‌ای برسی که زیست درگیر مرگ دیگری باشه خیلی غریبه. واقعا رجای شهر جای غریبیه و کارشون غیر قانونی بود در فرستادن من به رجای شهر، چون طبق قانون شما باید نزدیک به محل سکونتت باشی و من ساکن تهران بودم و هیچ حکم تبعیدی توی حکم من نبود و به شیوه آدمربایی هم منو بردن. یعنی نگفتم بیا رجای شهر، گفتم بیا برو اجرا احکام کار داره. اونجا یهو یک افسری یقه منو گرفت، گفت باید بری رجای شهر، همونجوری با لباسات. ولی حساب کن که من کسی هستم که 3 سال و نیم تو زندانم، کتابام هست، عکسای بچه‌هام هست، نامه‌هام هست، یعنی ساکمو بعد بردارم، رخت خوابمو بردارم برم. منم داد و فریاد کردم، با لگد زدم تو در مسئول اجرای احکام، گفتم آقای حمیدی من باید برم رجای شهر، میرم ولی این آدمرباییه مگه؟ گفت نه آخه شما میرین اونجا شلوغ میکنین، شعار میدین، شعار بدیم. وقتی یکی تبعید میکنه یا آزاد میشد، ما اونجا چه میدونم ای ایران مرز پرگوهر میخوندیم، یار دبستانی میخوندیم، مرغ سحر میخوندیم. یعنی شما آستانه تحمل ببین تا کجاست. به هر حال بالاخره قبول کردن که من بیام وسایلم جمع کنم و رفتم با دستبند و پابند به سمت رجای شهر. و یادمه که خیلی سورپرایز شده بودم، برای اینکه در حالی که پاهامو با زنجیر بسته بودن و دستم عادت به پابند نداشتم، ولی چون رجای شهر زندانیای خطرناک اونجا هستن با پابند میرن. یادمه که از این اتوبان همت که منو میبرن به سمت کرج، این دریاچه دیدم انقدر ذوق زده بودن، گفتم ای آقا این نبود؟ گفت بله اینو تازه ساختن فلان از این حرفا. خلاصه 22 نمیدونم کجا بود ولی میبردن، دریاچه‌ای بود توی همت و کاملا وارد یک محیط دیگری شدم، محیطی که اصلا شباهتی به بند 350 اوین نداشت، زندانیای خلافکار با داستانهای خودشون. ولی اونجا هم خیلی جالب بود که بعد از یه مدتی من شدم به عنوان وکیل بند مسئول زندانیای دیگه اونجا بودم و 1 سال رو با خلافکارها بودم، با زندانیایی که زیر قصاص بودن اغلب یا جرایم دیگری داشتن، ولی اونم برای خودش تجربه‌ای بود. اونم خیلی سخت گذشت واقعیتش. همین که رفتم پیش رئیس زندان گفتم طبق ماده فلان، چون یه مقدار از قانونم سر در میارم، کار شما غیر قانونیه، من باید با هم جرمای خودم باشم. و ایشون گفتش که آقا من که تو رو نمیشناسم، به من از بالا گفتن که تو رو نذارم بری اونجا. اینو که گفتی که من بلند شدم از روی صندلی رئیس زندان اومدم و گفتم که اوکی تا حالاش اینجوری بوده، بقیه‌اش هم میکشم. و بعد از 1 سال من رفتم چون داخل رجای شهر بند سیاسی داره، فرستادم بالاخره به بند سیاسی. و بعد در روز شب یلدا سال 94 در حالی که اصلا انتظار آزادی نداشتم، یعنی 5 سالم کشته بودم ولی آزادم نمی‌کردم، چون اون 6 سالی که داشتم 2 سال بعد یه ماده تصویب شد، ماده 134 که اون 1 ساله میگفت اگه 3 تا داری اون بزرگه بعد حساب بشه. اون 1 سال تبلیغ علیه نظام رفت زیر اجتماع تبانی، ولی گذشته بود و من آزاد نمی‌کردن. یادمه که داشتم برای شب یلدا دوباره ما شب یلدا رو تو زندان مفصل جشن می‌گرفتیم. داشتم سالاد اولویه درست می‌کردم که رودابه نشدی. نه و داشتم اولویه درست میکردم. ساعت 4 بعد از ظهر بود. یک موبایل غیر قانونی دیگه، ولی من یک موبایلی در جاسازم داشتم و هیچ وقت در طول روز ما سراغ موبایلمون نمیرفتیم، شب نصف شب معمولا. نمیدونم چرا یهو 4 بعد از ظهر وسط اولویه درست کردن گفتم بذار برم یه زنگ به مامانم بزنم. رفتم
گوشیمو از جاساز در آوردم و زنگ زدم به مامانم، دیدم داره گریه میکنه، فریاد میزنه. نه مامان نمیفهمم چی میگی. گفت آزادی، امشب آزادی، همین الان از اجرای احکام اومدم بیرون. گفت نامشو فرستادیم زندان. باورم نمیشد بعد از 1820 روز. اصلا شوک شده بودم. موبایلم قطع کردم، اومدم پایین از تختم، به هم اتاقیم گفتم کمال مثل که من آزادم. مامانم گفت امشب میرم. اون یه ذره اشک ریخت و به حال همدیگه رو بغل کردیم و بعد یه پیرن سفید داشتم، یه شلوار خاکستری که 2 سال اینو کف ساکم نگه داشته بودم برای روز آزادی. رفتم دوش گرفتم، صورتم اصلا کردم، پوشیدم، وسایلمو بخشیدم، بالشتم و پتوم و چیزایی که داشتم و رسید به ساعت 6 عصر. زندان رجای شهر اینطوریه که شما، یعنی منظورم بند 4 سالن 12 است، 30-40 تا پله میخوره میاد پایین، یه در آهنیه و اینجا یه کوریدوری که تقریبا 50-60 قدمه، سمت چپ و سمت راست اتاقا هستن و من اتاق دوم سمت راست بودن. ته سالن در واقع دستشویی و حمام و اینها هستش. ساعت 6 عصر من اومدم از در دستشویی بیام بیرون که در ته کوریدور بود، یهو دیدم صدای یک هلهله‌ای بلند شد در بند. دارن مردم میخونن ای ایران ای مرز پرگوهر. نگو موقعی که من اونجا بودم گفته که فرشید فتحی آزاد. من اومدم پامو گذاشتم داخل کوریدور، تمام این دوستام زندانیا اومده بودن بیرون، داشتن سرود ایران رو میخوندن و من از وسط اینا عبور میکردم، دونه دونه خدافظی میکردم، بغلشون میکردیم. بعضی احساساتی بودن، به حال خود منم تا حدی، و رسیدیم تا پای اونجا و ساکمو برداشتم و اون لحظه فکر میکردی که الان دوباره میری و برمیگردی؟ احتمالشو میدادم. آره، به خاطر اینکه 2 ساعتم طول کشید تا من از در برم بیرون و قبل از اینکه بیامم بیرون دوباره یک نفری اومد گفتش خیلی جالبه. نشسته بودم توی اتاقی که بیان و از اونجا در واقع سرباز منو ببره. یه نفر اومد از همون کسایی که درجه داره اونجا، گفت خب به ما در مورد مسیح بگو، به ما در مورد مسیحیت بگو. گفتم که میتونید اینترنت رو باز کنید اونجا تحقیق کنید، چون فکر کردم که اینم ممکنه بخشی از ماجرا باشه و به خودم گفتم تا وقتی که از این در نرفتی بیرون چیز نکن، خودتو آزاد شده نبین تا آخرین لحظه. و بعد رسیدیم این چند تا در و اینا، رسیدیم به در آخری که بودش، بعد اجازه میگرفت از وزارت اطلاعات، با اینکه برگه آزادی من بود اونجا. زنگ زد، اجازهاشو گرفت و یادم که ساعت 8 رو به شب بود، چون ساعتو میدیدم. گفتش که میری بیرون شعار نمیدی یا برو ببین کی بیرونه. به یکی از این کارمنده اونجا گفت هیچ کس بیرون نیست. گفت میری بیرون شعار نمیدی یا شلوغ نمیکنی؟ گفتم نه نیازی نیست. و من اومدم بیرون شب یلدا، دوباره شب یلدا سال 94، 21 دسامبر 2015 اومدم و این فیلمای بروز موسیقی ساکت تو دستم لبستنم و چرا هیچ کس نیست. 1-2 دقیقه طول کشید که مامانم و دوستم دیدم که دارن از لای ماشینا میدوئن و رسیدیم و همدیگر رو بغل کردیم و رفتیم و آزادی رو جشن گرفتیم. یادم انقدر هیجان زده بودم تا 2 هفته نمیتونستم شبا بخوام، در حالی که تو زندان خیلی راحت میخوابیدم، ولی انقدر هیجان در من بود. و یکی از دوستان وقتی تو زندان بودم گفتش که وقتی بیرون میخوای چیکار کنی؟ گفتم یکی از کارهایی که میخوام بکنم اینه که میخوام توی یک خیابان مستقیم طولانی راه برم و دیگه دیوارها مسیر منو عوض نکنه، چون در زندان همیشه دیوار تو رو مجبور میکنه که دور بزنی. و من یادم اومدم از میدون 25 شهریور هفته تیر اونجا پیاده تمام این مسیر بولوار کشاورز و توحید تا جایی که پیاده میشد مستقیم راه رفتم و این یکی از لذتام بود که دیگه دیوار مسیر منو تغییر نمیده. گفتی پدر و مادر اومده بودن به استقبال، درسته؟ من پدرم اون تو ترافیک نتونست بیاد، مادرم و دوستم اومدن. دخترت، همسرت؟ نه همه رفته بودن. من 8 ماه بود که توی انفرادی بودم. متاسفانه همسرم فرزندان رو برداشت و رفتن از ایران و همینم باعث شد که من نتونم 10 سال بچه‌ها رو ببینم. همون چون گفتی 5 سال بله، ولی 5 سال بعد از آزادی هم شرایط طوری بود که نمیتونستم ببینیم بچه‌ها هم دیگه. ازدواج از دست دادی؟ بله همون زمانی که در زندان بودم جدایی ما اتفاق افتاد، ولی بعدش هم دیگه شرایط مهیا نشد برای اینکه بچه‌ها بیان، ولی خدا رو شکر
و پسرم درست بعد از 12 سال در همون روزی که من ازش خداحافظی کرده بودم، اینم پلن شده نبود ولی جالب بود که درست 26 دسامبر 2010 ما از هم خداحافظی کردیم. 26 دسامبر 2022 پسرم دیدم که این بار یک جوان 14 ساله بود، نه یک بچه 2 ساله. فکر میکنی اگه همه این انتخابا رو توی جامعه آزادتر انجام میدادی، خب میدونم که این فشار رو تحمل نمی کردی، ولی باز هم فکر میکنی همینقدر مؤثر بودی؟ اولا اینکه من چقدر مؤثرم خودم نمیدونم، اینکه چقدر تاثیرگذار هستم خودم ایده‌ای ازش ندارم. اینو باید با کسانی که با من سر کار دارن ازشون باشه. ولی فکر میکنم اگه من این مسیر رو نپیموده بودم، تعریفم از خیلی چیزها به گونه دیگری بود. توضیح میدم الان. میدونی من تعریفم از نیاز متفاوته. مثلا چیز خیلی کوچیکشو بگم، من آدمی بودم که همیشه دوست داشتم که هر روز لباسمو عوض کنم. دوست داشتم درست پشت سرم لباسم. بعد دیدم که میشه 1 سال در یک اتاق فقط با یک لباس زندگی کرد. تعریف من از نیاز تغییر کرد. نوع نگاه من، شاید اگر اثرگذاری هم هست به خاطر به هر حال نوع نگاه دیگه. من الان خونه من بیان شما، من یک دیوار شوک‌گذاری دارم و من چیزایی که روی اون دیوار میبینید شاید موضوعات عادی روزمره همه آدما در زندگیشونه، ولی برای من اینا انقدر هیجان انگیزه و به من کمک میکنه که من از کوچکترین چیزهای زندگی لذت ببرم. مثلا من روی اون دیوار نوشتم من شکرگزارم به خاطر اینکه میتونم خودم رو در آینه ببینم. من شکرگزارم به خاطر اینکه میتونم کلید برق رو لمس کنم و چراغ رو خاموش کنم، چون من کنترلی برای نداشتم. در اون 1 سال اونا بعد چراغ رو خاموش میکنن که نمیکردن، 1 سال روشن بود. یا در مورد این که من میتونم چه میدونم قهوه بنوشم، در حسرت یک لیوان قهوه بودم. برای همین این شاید به من کمک کرد که دنیا رو به شکل دیگری ببینم. دلیل زیستن من و ممکن امروز خیلی پیشنهادها به من میشه، مثلا پیشنهادایی که شاید پیشنهادای خوبی هم هست از نظر مالی به خصوص، که درگیر یک کار دیگری بشم، ولی من سوالم اینه که نه، من برای این رو زمین نیستم. یعنی روی مفهوم بودن من، روی نوع نگاه من به موضوع نیاز و حتی نسبت به آدم‌ها، فکر می‌کنم آدم‌ها رو بیش از قبل دوست دارم. حتی رو رجای شرکی بودم، کسایی که زیر اعدام بودن، وقتی می‌دیدم، وقتی داستان زندگی اینا رو میشنیدم که اینا به نوعی قربانی‌های جامعه هستن و میگفتم اگه من در موقعیت این بودم. مثلا یکی داشتیم که اسم مادرش رو به عنوان فامیلی روش گذاشته بودن چون مادرش رو در زندان زایده بود و این خلافکار به دنیا آمد. من میگفتم خب خداوند منم میتونستم، اگه این بودم منم همین میشدم. برای همین شاید به یه مقدار شفقت بیشتری به من بخشید در مورد نوع نگاهم به آدما که من میتونستم جای بدترین باشم. اگه همه این تجربه رو بخوای توی یه جمله خلاصه بکنی چیه اون جمله؟ اینه که به نظر من بالاترین تجلی عشق رنجه. یعنی درسته که انسان داره سعی میکنه هر جوری شده رنج رو از زندگیش حذف کنه، ولی به نظر من بالاترین تجلی عشق رنجه. اگه یه چیز بخوام از این کوله پشتیم بعد 5 سال بیرون بیارم اینه. یعنی چی؟ یعنی اگه میخوای ببینی تا چه عمقی عاشق یک نفر هستی، بر من اینطور بود که ببینی تا چه مرزی حاضری برای اون یک نفر متحمل رنج بشی. من 2 فرزند دارم. اگه بچه من به کلیه نیاز داشته باشه، من حتما یک کلیه‌مو میدم، به خاطر اینکه اون نیاز داره و من رنج شاید ببینم با یک کلیه. اگه خدای نکرده اتفاقی برای چشماش بیفته و هیچ راهی وجود نداشته باشه، تنها چشمی که بشه بهش پیوند زد چشمان من باشه، من حتما چشمانمو میدم. چون اگه قرار باشه که یکی دنیا رو ببینه اونه، ولی من بدون چشم رنج خواهم دید، به در و دیوار خواهم خورد. حالا اگه مرز رو بیاری اونورتر بگی حالا قلب چی؟ اگه اتفاقی برای قلب بچه افتاد چی؟ بازم من قلبمو میدم. ولی دیگه نخواهم بود به صورت فیزیکی حداقل. برای همینه که اگه از من بپرسن یک چیز، میگم من این رو یافتم که بالاترین تجلی عشق رنجه. به خاطر باورت برگردیم به صحبتایی که در ابتدا شروع کردیم گفتگو رو. به خاطر باوری که داشتی که اصلا تحلیلی هم راجبش نمی کنیم،
از مخاطبم میخوام که تحلیلی نکنه که آیا این باور درسته غلطه، اصلا از فرض مفروض باشه برامون که کاملا این مسائل فردی باشه. سالها رنج کشیدی، ازدواجت رو از دست دادی، 5 سال تو زندان بودی. از نظر مالی هم همه چی هست. از نظر مسلماً 5 سال داخل زندان آدم شغلش رو هم از دست میده، موقعیت اجتماعی رو از دست میده، با همون وضعیت که فکر میکنم قبلش گفتی یه تبعیض‌هایی رو باش مواجه بودی دیگه. وقتی کسی میره زندان و برمیگرده میاد بیرون چندین برابر میشه به ویژه تو محیط کار و اینا. اساساً زیر و رو شد زندگی دیگه. بله. و هزاران نفر دیگه ممکنه با باورهای دیگه‌ای در کشور با همین وضعیت دست و پنجه نرم بکنن. حتی نه فقط مسیحی ها، بهایی ها، اصلا کسانی که هیچ دینی ندارن ممکن تو شرایط مشابهی باشن، به خاطر باورشون یا عدم باورشون تحت فشار باشن. سوال آخرم یه مقداری هم ممکنه چالش برانگیز باشه. فکر میکنی تلاشات به عنوان یک نوکیش مسیحی تنها باید به آزادی مسیحیان منجر بشه یا نه میتونه، یعنی میتونی خودت رو در اون قامت میبینی که اگر قرار باشه مبارزه بکنی برای آزادی تمام عقاید مبارزه بکنی؟ اگر هدفت آزادی تمام مردم از سرکوب‌های مذهبیه، این خیلی هم حساس هم مهمه. چطور میتونی مطمئن باشی که یک روزی همین باورهایی که براشون داری مبارزه میکنی تبدیل به ابزار سرکوب نشن؟ در 2 قسمت پاسخ میدم. اینکه اولیش قطعاً نگاه من فقط مختص جامعه مسیحی و آزادیاشون نیست. در عملم در طول این 5 سالی که بیشتر 8 سالی که بیرون بودم، فعالیت‌هایی که کردم فقط مختص جامعه مسیحی نبوده. چرا که بر این باورم که اگر ایمان من نوکیش مسیحی دنیای اطرافم رو به جای بهتری برای زیستن برای بقیه آدما تبدیل نکنه، به چه دردی میخوره؟ یعنی این ساختار فکری منه که باید این ایمان به دردی بخوره. اگه فقط یه مجموعی از باورهاست که فقط من محدود به دایره خود من و جامعه مسیحی منه، که به درد نمیخوره. پس این قسمت اولش. قسمت دومش در مورد این که از کجا معلوم که این به قول تو تبدیل به یک ابزاری برای سرکوب باورها در آینده نمیشه. دقیقا مهمترین چالش این سواله برای من. اینطوری بهش پاسخ میدم که تا زمانی که من انقدر به تعالیم مسیح بچسبم، تا زمانی که من انقدر فهم داشته باشم که خودم رو در جایگاهی قرار ندم که اصلا همچین توانی رو داشته باشم، من از این موضوع مسئول هستم. یعنی چی؟ یعنی اگر من وارد یک موقعیتی، چون برای اینکه تو بخوای سرکوب کنی باید در یک موقعیتی قرار بگیری، تو باید یک ابزاری برای سرکوب داشته باشی. ولی زمانی که تو حتی پرهیز میکنی برای اینکه خودت در موقعیت قرار بدی، چون میدونی در اون موقعیت ابزار سرکوب ممکنه به دستتون بیفته، اون وقته که من میتونم بگم نه، این اتفاق نخواهد افتاد، حداقل از جانب من و افرادی مثل من، تا زمانی که ما به پیام مسیح میچسبیم و خودمون رو در اون موقعیت قرار نمیدیم که دست ما به این ابزار یه وقت آلده نشه. چون وقتی دست ما آلده شد دیگه ممکنه بعد به یه شکلی ازش استفاده کنیم که چنان که می‌بینیم در گذشته کلیسا این کار کرده، که اون وقت کاملا متفاوت با تعالیم مسیح و به ضرر نوع بشر باشه. برای همینه که من فکر میکنم جایگاه من و افرادی مثل من اینه که حکومت ها رو نقد کنن، حتی اگر برای خودشون اونجا یه کرسی مهیا شده هیچ وقت روی اون نشینن که مبادا دوچار این خطا بشن که از خدا به عنوان مشروعیتی برای سرکوب دیگران استفاده کنن. یعنی موافق جدایی دین از حکومت دیگه. 1000%. چون این اتفاق تو مسیحیت هم مثال زدی افتاد، جنگ‌های صلیبی بود، جنگ‌های مذهبی تو اروپا بود. ولی ماهیت انجیل اصلا اینطور نیست. یعنی که هیچ داستانی جایی هست که مسیح رو میان پادشاه کنم میگه از میان ایشون گریخ رفت.
ما خوانده نشدیم که به صورت شخصی خودمون سکاندار سیاسی مردم باشیم. هر جا که این اتفاق افتاده، حداقل برهه‌ای هم که شما مثال زدین، این به ضرر ایمان مسیحی تمام شده. ولی ما جایی رو برای خودمون در کنار اون نگه می‌داریم که اگه می‌بینیم که یک حاکمیتی، حالا با هر نامی، عملی ضد انسانی داره انجام میده، جلوی اون بایستیم بگیم نه، شما نباید این کارو بکنید. چون در ابتدا که شروع کردم به صحبت و مسئله‌ای که رو به مخاطب مطرح کردم هم همین بود، این که تا زمانی که آزادی همدیگر رو سلب نکنیم باید حقوق مدنی برابر داشته باشیم. و یکی از چالش ها اینه که ممکنه به عنوان مثال تو به عنوان یک نوکیش مسیحی که الان لیدر بودی و هستی تو بخشایی فعالیت میکنی، این دیدگاه رو نداشته باشی. ولی واقعیت اینه که نمیشه تضمین کرد که این نگاه هم هیچ وقت تبدیل به ابزار نشه. ممکنه فردی بتونیم بررسیش بکنیم و یک فردی مدعی باشه که نه، من از این قدرت استفاده نمی کنم، ولی تاریخ نشون داده که خود مفهوم قدرت توان مجاب کنندگی داره برای استفاده از ابزار قدرت و امیدوارم که تمایلات و عقاید افراد باعث سلب آسایش و آزادی دیگران نشه. اینجور سرکوب‌های مذهبی توسط رهبران مذهبی به نظر من فقط در یک ساختار مذهبی میتونه در یک جامعه اتفاق بیفته. وقتی که ساختار داشته باشه، وقتی که دین از سیاست جداست، وقتی کلیسا قدرتی نداره تو این قصه. ترس اروپا چیه؟ اینه که چون یک خاطره تلخی داشته و الان به نوعی کلیسا رو از این لحاظ خلع اصلاح کرده که نیاد توی این داستان. به خاطر همین وقتی که اصلا ساختار جامعه اینطور نیست، پس این خودش تضمینه که اگر دست یک نفر مثل فرشیدن باشه، اصلا ساختار اینطوری نیستش که اون ابزار تو این ساختار بتونه کارایی داشته باشه. سوال اینجا پیش میاد که چرا وقتی اون ابزار به دستش میرسه به اون نقطه میرسه؟ یعنی اگر مفاهیم به عنوان مثال مفاهیم رو دقیق درک کرده، چرا وقتی در مسند قدرت میشینه تفاوتی نمیکنه چه دینی چه آیینی؟ وقتی که در مسند قدرت میشینه و اون ابزار رو در دست میگیره، میتونه تبدیل بشه به اون موجودی که بقیه رو حذف میکنه. حالا این بحث مفصلی پیش میاد براش که شاید تو 1-2 ساعت که سهله، 1-2 هفته هم جمع نشه، باید بسیار راجبه صحبت بکنیم. اگر سخنی داری با افرادی که احساس میکنی نیاز دارن بشنون صحبت تو و تحت فشار ممکنه باشن، به ویژه تو ایران یا بقیه کشورها، نه فقط ایران، من اگه ایران رو مثال میزنم برای مسیحیاست، ممکنه مسلمان باشن جای دیگری، هر کی که در اقلیت هست در یک جامعه‌ای که همسان، یعنی همراه با نگاه اکثریت نیست، اگه توصیه بهشون داری میشنوه. من فکر میکنم که توصیه اینه که دائما به یاد داشته باشیم که تن آدمی شریف است به جان آدمیت و اون تغییراتی رو که انتظار داریم در جامعه رخ بده، حالا چه از جانب حاکمیت چه هر چیزی، به قول تو اول بین خودمون تمرین کنیم، اول مطمئن بشیم که این از بین ما، بین خودمون این مسئله حل شده است و مسئله دیگه این که کوتاه نیاییم. من به خصوصا به جامعه مسیحی میگم که ایمانمون رو مخفی نکنیم. یک جامعه‌ای وجود داره به نام جامعه مسیحیان فارسی زبان ایران که لازم حاکمیت موجودیت اون رو بپذیره و این اگر که ما قایم کنیم و کوتاه بیایم، اگه به جای 1 میلیون نفر 5 میلیون هم بشیم، موجودیت ما رو نمیپذیره. اما ممکنه پذیراندن این موجودیت با بهای همراه باشه. میخوام بگم ارزششو داره. حالا شما یه مرحله جلوتری، اونایی که آتئیست هستن باید خیلی تلاش بکنن، شما باز جزء ادیان سامی هستید. ولی اونم یک جامعه به حال نمیتونیم بگیم که اونا وجود ندارن، که در حال رشد. به قول شما در حال رشد هم هست. ما این رو تا حدی در زندان تمرین کردیم ولی اونقدری که باید به نظرم نمره قبولی پاس نکردیم. امیدوارم الان که در 12 سال از اون تاریخ میگذره، به نظر من البته جامعه ایران امروز آماده تره تا 10-12 سال پیش، حتی تا 5 سال پیش. امیدوارم که این آمادگی رو بیشتر تمرین کنه و پیش بره، چون آخرش این ما هستیم که قراره با هم دیگه زندگی مسالمت قدرت پذیرش آراء متفاوت
و این تضارب آرا اصلا باعث رشد میشه. یعنی اگر ما همه یه طور فکر بکنیم، واقعیت اینه که ویژن رشدی هم صورت نمیگیره. آره در انتها تصویری که همه میبینیم یه چیزه و نیازی به تغییرش هم نداریم. بنابراین تضارب آرا نیاز از تضارب آرا هم مستلزم اینه که ما بتونیم با هم گفتگو بکنیم. بنابراین من سپاسگزارم ازت که اومدی به فیوز، تجربیات رو در اختیار مخاطب قرار دادی. میدونم که احساساتی میکنه مخاطب رو ولی میخوام که با عقل سرد بهش نگاه بکنید و یه مقدار توان پذیرش در حقیقت تضارب آرا رو ببریم بالا، یه مقداری توان پذیرش مخالف رو در خودمون ببریم بالا و امیدوارم که این اپیزود چیزی برای اضافه کردن به شما داشته باشه. فیوز هفته بعد، فیوز 11 رو هم از دست ندید. بدرود.